بعقيدة صدق في صدري، لبيك أتيتك في لهف لسؤالك يا أهل الذكر، لسؤالك يا أهل الذكر، لسؤالي جئت لكي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله و اصحابه اجمعین. با یاد و نام الله متعال برنامه امروز را آغاز می کنیم. عرض سلام و خسته نباشید داریم خدمت یکایک شما بینندگان عزیز. امیدوارم در هر کجا که هستید همیشه در پناه الله شاد و خوش و خرم باشین. در خدمت شما عزیزان هستیم با برنامه پرسش و پاسخ که کارشناس محترم برنامه نیز در این هفته جناب مولانا عبدالقدوس دهقان هستند که خدمت ایشان نیز عرض سلام و خسته نباشید داریم. من در خدمت جناب عالی و تمامی بینندگان عزیز و ارجمند عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و در خدمت شما انشاءالله خواهم بود. خواهش میکنم. بینندگان عزیز، طبق روال معمول از سوالایی که از طریق SMS پرسیدین برنامه را آغاز میکنیم و بعد تماس تلفنی میگیریم. بیننده اول پرسیدن که میخواهم خودکشی کنم، با نامحرم رابطه تلفنی داشتم و شوهرم فهمید، میگه آبروتو میبرم، جهاز، مهریه، پول و طلاهاتم باید بهم ببخشی و طلاقت میدم. راه خودکشی هم برام گذاشته، هیچ جوری هم راضی به بخشش نیست. توبه کردم و پشیمان هستم، چیکار کنم؟ الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. در ابتدا انسان باید برای سلامت ایمان خودش، دین و عقیده خودش و بعد از آن برای سلامتی و آرامش زندگی زناشویی خودش حتما باید پایبند موازین شرعی باشد. بایدها و نبایدهایی را که در دایره زندگی زناشویی هستند، حلال و حرامی را که در این زمینه وجود دارند، حقوق متقابلی را که زن و شوهر بر هم دیگر دارند، باید تا حد توان و تا حد ممکن باید این موارد را مراعات بکنند. و در صورتی که از یکی از زوجین خطایی سر زد، انسان نه تنها این که جایز الخطاست بلکه واجب الخطا هم هست. یعنی هیچ انسانی را بدون از خطا و گناه شما نمیتوانید پیدا بکنید. وقتی که خطایی سر زد، چه از جانب زن باشد یا از جانب مرد باشد، باید همدیگر را ببخشند، معاف بکنند و گذشت بکنند تا اینکه زندگیشون ادامه پیدا بکند. و زنی که با فرد نامحرمی ارتباط نامشروع داشته، حالا در حد صرفاً پیام تلفنی باشه، در حد صحبت کردن باشه یا فراتر از این باشه، در مرحله اول در حق الله متعال در واقع گناهی رو مرتکب شده، باید توبه بکند، استغفار و طلب مغفرت بکند از الله متعال. و شوهر چنین حقی رو ندارد که در صورتی که یک خطای خیلی جزئی بوده در حد یک پیام مثلا به یک نامحرم، شوهر حق ندارد که زن را مجبور بکند که از زندگی خودش بگذرد، مجبورش بکند به خودکشی یا اینکه مجبورش بکند که از حق مادی خودش، از مهریه و بقیه وسایلی که دارد از اونها بگذرد، بلکه باید در این زمینه با هم به تفاهم برسند، همدیگر را ببخشند، تعهد بگیرد که بعد از این در واقع چنین اشتباهی رو مرتکب نشود. ارتباط با نامحرم گناه در هر حدی که باشد، چه در حد پیام باشه یا صحبت کردن باشه یا فراتر از این دیدار و ملاقاتی باشه. و راهش این است که انسان باید توبه بکند، از گذشته خودش پشیمان بشود و در آینده به هیچ عنوان چنین چیزی رو تکرار نکند. الان این یک موردی هست که شاید شوهر متوجه شده، چه بسا افرادی باشند که شوهرانشون هنوز متوجه نیستند، یا شوهرانی هستند که ارتباط نامشروعی با زنان نامحرم دارند و هنوز همسرانشون اطلاع ندارند. قبل از این که کارشون به رسوایی برسد و الله متعال این راز اونها رو برملا بکند، باید بازگردند و توبه بکنند. قطعا الله متعال توبه پذیر هست. اما فکر و خیال خودکشی کردن این خودش یک گناه دیگر هست و با خودکشی به هیچ عنوان نه گناه گذشته شما بخشیده می شود
و نه اینکه از حدت این ماجرا و این قضیه کاسته می شود، بلکه برعکس این یک بدنامی دیگری رو شما هم برای خودت، هم برای همسرت و هم برای خانواده هر دو طرف شما در واقع رقم میزنید. خودکشی به هیچ عنوان راه حل در مقابل مشکلات نیست، بلکه انسان باید با ایمان و اعتقاد، با صبر و استقامت باید مشکلات رو حل بکنند و با همدیگر در واقع تفاهم داشته باشند و سعی بکنند که به صورت عاقلانه این مسئله رو با همدیگر حل بکنند. شوهر هم کوتاه بیاد و اون چیزی رو که حق اون نیست، تهدید به خودکشی یا وادار کردن به خودکشی یا بالا کشیدن مهریه و مال این زن حق شوهر نیست. و همچنین زن هم باید در این گونه موارد توبه بکند، استغفار بکند و از این به بعد چنین گناه و خطایی رو مرتکب نشود. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که اگر مسافریم یا سرکاری هستیم که وقت نداریم برای نماز خواندن، نماز ظهر و عصر را میشه فردی و به تنهایی با هم جمع بخوانیم یا اینکه باید کسر و جمع بخوانیم؟ در صورتی که مسافر هستند و مسافت سفر رو در واقع رفتند، از شهر خودشون دور شدند، 80 کیلومتر یا 85 کیلومتر بالاتر در واقع رفتن به یک شهر دیگر، از نظر شرعی مسافر شمرده می شوند و برای مسافر این رخصت وجود دارد که هم نماز را قصر بخواند و هم این که جمع بخواند. قصر خوندن یعنی نمازهای 4 رکعتی را 2 رکعت بخواند و جمع خواندن یعنی در میان دو نماز جمع بکند، نماز ظهر و عصر که قابل جمع هستند با هم دیگر و نماز مغرب و عشا که با هم دیگر جمع می شوند و نماز فجر که به صورت جداگانه و سر وقتش باید خوانده بشود. تا زمانی که شما در مسیر سفر هستید یا در خارج از شهر خودتان هستید و در محل و شهر دیگری هستید و نیت اقامت در آن شهر را ندارید، می توانید که نمازهایتان را جمع و قصر بخوانید. اما این که انسان در شهر خودش باشد نمیتواند که نمازها را جمع بخواند، مگر اینکه یک عذر شدیدی وجود داشته باشه، مانند بیماری باشه و شخصی بیمار هست و مشکل داره، نمیتواند که سر وقت نماز بخواند، برایش جایز هست که 2 نماز رو در یک وقت بخواند، یا در وقت طوفان و بارندگی هست یا مواردی از این قبیل باشند، جایز هست و مسلمانان می توانند که حتی در شهر برای تا زمانی که این مشکل حل بشود می توانند که نماز رو در واقع جمع بخونند. اما قصر خواندنش در شهر به هیچ عنوان جایز نیست. قصر خواندن در شهر به هیچ عنوان جایز نیست. قصر خواندن یا شکست خواندن نماز صرفاً حکمی هست که برای مسافر هست. مسافر می تواند که نماز رو قصر بخواند، یعنی کوتاه بخواند، نماز 4 رکعتی رو 2 رکعت بخواند و هم می تواند که جمع بکند. کسی که مقیم هست به هیچ عنوان اجازه ندارد، ولو اینکه بیمار باشد، اجازه ندارد که قصر بخواند، یعنی نماز 4 رکعتی را 2 رکعت بخواند. جمع خواندن در شهر در صورتی جایز هست که انسان یک عذر شرعی داشته باشد، مانند این که بیمار باشد یا این که خوف دشمنی باشد که در مسجد مثلا نماز رو جمع بخوانند، یا برف و باران باشد مردم نمیتوانند که رفت آمد بکنند به مسجد. در این صورتها و در این عذرها جایز است که نماز رو جمع بخوانند، اما در شهر قصر خواندن جایز نیست. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که اگر در نماز جماعت که نماز 3 رکعتی باشد به 1 رکعت نرسم و در آخر فراموش کنم و با امام سلام بدم و بعد از سلام بیادم بیاید که 1 رکعت را نخوانده و فراموش کردم، باید چجوری این 1 رکعت را به جا بیاورم؟ در صورتی که انسان قبل از اتمام نماز اشتباهاً سلام بدهد، نماز 4 رکعتی هست، سر 2 رکعت سلام داد، نماز 3 رکعتی مغرب هست، قبل از این که رکعت سوم را بخواند بعد از تحیات و قعده اول سلام داد. حکمش این است که باید نگاه بکنه که چه وقتی بیادش اومد که زودتر سلام داده. اگر فوراً یادش اومد، یعنی به محض اینکه سلام داد 1 دقیقه 2 دقیقه اونجا سر جاش نشسته بود و بعد از این بیادش اومد که در واقع نماز رو ناقص خونده، 2 رکعت کم خونده یا 1 رکعت اونگونه که در سوال اومده ایشون کم خوندن، حکمش این است که بلند بشود و 1 رکعت دیگر بخواند. 2 رکعت مغرب را خونده سلام داده و سلام هم داده، حتی نشسته، ولو اینکه صحبت هم کرده باشد، ولو اینکه از جای خودش تکان خورده باشه، رفته باشه جای دیگری، اما بلافاصله یادش اومد، یعنی مدت طولانی در این وقت نگذشته بود. حکمش این است که دوباره نماز رو ادامه بدهد، 1 رکعت دیگر بخواند و بعد از نماز
در واقع 2 سجده سهو به جا بیاورد. این در صورتی هست که بلا فاصله یادش اومد. اما اگر تأخیر شد، یعنی زیاد شد، فرض کنیم مثلا 5 دقیقه 10 دقیقه از مسجد رفته بود بیرون و بعد از اون یادش آمد، حکمش این است که دوباره تمام نماز رو از اول بخواند. در صورتی که خیلی با فاصله باشه، با تأخیر یادش اومد، حکمش این است که نماز رو دوباره اعاده بکند، دوباره بخواند. و اگر بلا فاصله و با فاصله اندکی یادش آمد، حکمش این است که نمازش رو کامل بکند و در آخر سجده سهو انجام بدهد. نمازش درست است به استدلال از روایت حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه در صحیح بخاری و مسلم هست که میگویند که رسول الله صلی الله علیه و سلم یکی از نمازهای ظهر یا عصر بود که ناقص خوندند و ذوالیدین گفت که یا رسول الله آیا نماز کم شده یا اینکه شما فراموش کردید؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که نه من فراموش کردم و نه نماز هم کم شده، بلکه من نمازم کامل بوده. بعد از این از ابوبکر و عمر و کسانی که صف جلو بودند پرسیدند که آیا راست میگوید ذواليدين؟ گفتم بله راست میگوید، شما 2 رکعت خوندید. بعد از این رسول الله صلی الله علیه و سلم 2 رکعت دیگر خوندند و در آخر سجده سهو فرمودند. جزاکم الله خیر. سوال بعدی در مورد این است که گفتن زنی که شوهرش فوت کرده و پیر است، عادت ماهانه نمی شود، چند ماه باید در عده باشد؟ در مورد عده ما 2 تا عده هست، یعنی عده وفات و عده طلاق. در مورد عده طلاق الله متعال میفرماد در سوره طلاق والله یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتهن 3 اشهر. زنانی که طلاق داده میشوند و یا زنانی که بعد از طلاق یعنی پیر هستند، زنی در حالت یائسه هست و عادت ماهیانه نمیبیند، حکمش این است که 3 ماه باید عدت بگذراند. اگر عادت ماهیانه میبیند حکمش همون 3 حیض هست، یا بنابر قول امام شافعی رحمت الله علیه و مذهب امام شوافع 3 طهر را بگذراند که تقریبا چیزی معادل همون 3 ماه هست. اما اگر زنی بنابر این که پیر شده در سن یائسگی هست یا به صورت کلی بنابر عوارض دیگر عادت ماهیانه نمیبیند، حکمش رو الله متعال در سوره طلاق بیان فرموده والله یئسن من المحیض، آن زنانی از میان شما که از حیض و عادت ماهیانه ناامید شدند، ان ارتبتم، اگر شما در مورد عدت اونها دچار اشکالی نمیدونید چقدر هست، پس حکمش اینه که فعدتهن 3 اشهر و عدت اونها 3 ماه کامل هست. 3 ماه گذشت عدتشون تمام میشه. این عدت در مورد عدت طلاق هست، یعنی مدتی رو که زن بعد از طلاق باید بنشیند و صبر بکند. اما در مورد عده وفات، این عده وفات متفاوت است با عده طلاق. الله متعال عده وفات را در سوره بقره آیه 234 در واقع بیان فرمودند که والذین یتوفون منکم و یذرون ازواجا یتربصن بانفسهن 4 اشهر و عشرا، آن کسانی که از شما فوت میکنند و از دنیا میروند و بعد از اونها زنی رو به جا گذاشتند، حکمش این است که زنانشان 4 ماه و 10 روز باید صبر بکنند. الان تفاوتی نداره که این زنی که شوهرش وفات کرده زن جوانی هست یا زن پیری هست، زنی هست که عادت ماهیانه میبیند یا عادت ماهیانه نمیبیند. به هر صورت در تمامی موارد زمانی که شوهر یک زنی فوت کرده باشه حکمش ثابت هست، این است که 4 ماه و 10 روز باید در واقع عده بگذراند. یتربصن بانفسهن 4 اشهر و عشرا، 4 ماه و 10 روز رو باید در واقع در عدت بگذارانند، مگر زنی که حامله باشه که عدتش همون وضع حمل هست. درست. جزاکم الله خیر. در اینجا از اتاق فرمان خواهش میکنم از کارگردان عزیز که شما تماس بینندگان عزیز رو زیرنویس بکنه و از بینندگان هم درخواست دارم که سوالهاشون آماده داشته باشن، مختصر و کوتاه داشته باشن سوالهاشون، و وقتی هم که تماس وصل شد از طریق گوشی تلفن صحبتشون ادامه بدن، منتظر نباشن صداشون از تلویزیون پخش بشه. بیننده بعدی گفتن که عالی میگفته بر مذهب حنفی هستیم و به اعتقاد ماتریدی، آیا این درست است؟ در مورد اعتقاد امام ابو منصور ماتریدی رحمت الله علیه، ایشون محمد ابن محمود سمرخندی هستند، از ماوراء النهر، از روستایی به نام ماترید بوده. از این جهت ایشون معروف هستند به ابو منصور ماتریدی و عقیده ماتریدیه به ایشون نسبت داره.
و ایشون بسیار متأخر هستند از امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، 2-3 قرن بعد از ایشون هستند و متوفای قرن 4 هجری هستند. 333 هجری ایشون در واقع وفات کردند. و عقیده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یک عقیده کاملی هست. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هم کتاب‌های مستقلی رو دارن در باب عقیده، مانند کتاب فقه اکبر یا فقه ابسط یا رساله‌ای که به نام یکی از شاگردانشون نوشته بودند و هم اقوال اعتقادی ایشان را شاگردانشون برای ما نقل کردند، مانند امام ابو یوسف، امام محمد یا بقیه شاگردان بزرگواری که داشتند عقیده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه رو برای ما نقل کردند. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه همان گونه که در باب فقه و شرعیات امام هستند، در باب عقیده هم امام هستند و شاگردان امام ابو حنیفه رحمت الله علیه عقیده را کاملا تدوین کردند، مانند اقوالی که از ایشون در واقع نقل شده، ابو مطیع بلخی نقل کرده و ابو یوسف و امام محمد و دیگر شاگردانیشون نقل کردند و ائمه احناف هم در این زمینه کتاب‌هایی رو نوشتند، مانند کتاب عقیده طحاویه که در ابتدایش تصریح کرده که این عقیده امام ابو حنیفه و عقیده امام ابو یوسف و امام محمد هست. پس بنابراین امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هم در باب فقه امام هستند و هم در باب عقیده امام هستند و سزاوار هست که کسانی که حنفی هستند در پیرو خود را مقلد امام ابو حنیفه رحمت الله علیه می‌دانند، در عقیده هم باید پیرو و متبع امام ابو حنیفه رحمت الله علیه باشند، با این تفاوت که انسان در باب عقیده مقلد نیست، بلکه باید دلایل عقیده خودش را مستقیما از قرآن و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم فرا بگیرد. اما در مورد ابو منصور ماتوریدی و عقیده ماتوریدیه، در واقع عقیده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه با عقیده ماتوریدی قابل جمع نیست. یک سری تفاوت‌های بسیار عمیقی را دارند که به هیچ عنوان نمی‌توانیم که عقیده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه را عقیده ماتوریدی بشماریم یا عقیده ماتوریدی را عقیده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بشماریم. این تفاوت‌های بسیار زیادی در این زمینه در واقع وجود دارند، هم در اصل منبع و در واقع مصدر عقیده و هم در وارد خود جزئیات عقیده با هم دیگر تفاوت بسیار زیادی رو دارند. عموم اهل سنت و الجماعت، ائمه فقها امام ابو حنیفه، مالک، شافعی، احمد و محدثین، منبع اصلیشون در باب عقیده قرآن هست و بعد از آن احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. و در روی کردی که امام ابو منصور ماتوریدی رحمت الله علیه داشتند و همچنین امام اشعری داشتند، یک روی کرد عقلانی هست. این عقل را مقدم بر نص و نقل قرار دادند و بیشتر از عقل استدلال میکنند و به صورت کلی تمام بحث‌های کلامی که از جانب ابو منصور ماتوریدی مطرح شده یا از جانب امام اشعری و به صورت کلی ماتوریدی و اشعریه مطرح شده، یک سری دفاعیات عقلی هست در مقابل شبهات و هجمه‌هایی که از جانب معتزله بر عقیده اهل سنت و الجماعت وارد می‌شد. یک رویکرد جدیدی به وجود اومد و این بزرگواران خواستند که با خود ترفندی که معتزله دارند، با همون ترفند و با همون اسلوب بیان عقیده معتزله رو در واقع زیر سوال ببرند یا به تعبیر دیگر از عقیده اهل سنت و الجماعت دفاع بکنند. عقیده اهل سنت و الجماعت همون چیزی هست که در زمان امام ابو حنیفه بوده، در زمان امام مالک، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه بوده. و عقیده ابو منصور ماتوریدی یک مرحله تأسیسی داشت، یعنی که منعقد شد. در واقع اولین مرحله‌ای که بود مرحله تأسیس و ایجاد بود که ایشون با دفاعی هایی رو که در مورد عقیده اهل سنت داشتن، برای دفاع از عقیده اهل سنت مباحثی رو مطرح می‌کردن در مقابل معتزله، این عقیده در واقع بنیادش نهاده شد. و بعد از این که مرحله دیگر بود، مرحله‌ای که این عقیده به عنوان یک عقیده در واقع مطرح شد، این دفاعیات به یک مرحله دیگری وارد شدند که مرحله تکوین و در واقع شکل گیری یک عقیده جدیدی بود. در واقع
از آنجایی که امام ابو منصور ماتوریدی رحمت الله علیه خودشون هم در مذهب امام ابو حنیفه بودن، در فروع مقلد امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بودن، به این خاطر مذهب اعتقادی و مباحث اعتقادی ابو منصور ماتوریدی در میان احناف بیشتر در واقع رواج پیدا کرد. در این مرحله ما می‌بینیم افرادی مانند حکیم سمرقندی یا ابو محمد عبدالکریم بزدوی که معروف است در میان احناف، اینا اومدند و این مذهب رو تأصیل کردند و مباحثی رو در این زمینه مطرح کردند. یک مرحله بعدش اومد و به گونه‌ای شد که یعنی تألیفات زیاد شد در باب عقیده و دفاعیات عقیده در بحث‌های کلامی که بودند و به عنوان عقیده ماتوریدیه. در زمان خود ابو منصور ماتوریدی این عقیده به عنوان عقیده ماتوریدی مطرح نبود، بلکه بعدها به نام عقیده ماتوریدی مطرح شد و در این مرحله افرادی مانند ابوالمعین نصفی یا عمر نصفی اومدند و تألیفاتی رو در این زمینه داشتند و تثبیت کردند عقیده ابو منصور ماتوریدی رو. و بعد از این مرحله یک مرحله دیگری که سبب انتشار مباحث کلامی ابو منصور ماتوریدی بود که در میان تمام احناف در واقع رخنه کرد و عمومیت پیدا کرد، به خاطر این بود که تمام این بزرگواران خودشون از مذهب امام ابو حنیفه بودند، یعنی همراه با مذهب فقهی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، چون که بنیانگذاران در واقع این بحث‌های کلامی ماتوریدی خودشون حنفی بودند، در میان احناف با انتشار مذهب حنفی این عقاید هم در واقع انتشار پیدا کرد، خصوصا در زمان عثمانی ها. در هر جایی که حکومت عثمانی در واقع قدرت و نفوذ و سیطره‌ای داشت، در اونجا همراه مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مبانی فکری و اعتقادی ابو منصور ماتوریدی هم در واقع رواج پیدا می‌کرد. اما همان گونه که عرض کردم این بزرگواران یعنی واقعا تلاش‌های بسیار زیادی رو کردن در زمان خودشون، ابو منصور ماتوریدی و بقیه ماتوریدی ها و اشعری ها به صورت کلی، دفاعیاتی در برای عقیده اهل سنت و الجماعت که در آن زمان فکر می‌کردند که بهترین رویکرد و بهترین روش برای دفاع از عقیده اهل سنت و الجماعت است. و متاسفانه در بسیاری از این بحث‌های اعتقادی و کلامی نصوص شرعی رو کنار گذاشتند و صرفاً مبنای اصلیشون عقل بوده و حتی بسیاری از نصوص شرعی را به خاطر این که با عقلشون جور در نمیاد اونها را در واقع تعویل کردند یا به صورت کلی نفی کردند، در صورتی که این رویکرد مخالف با عقیده امام ابو حنیفه و بقیه ائمه اهل سنت و جماعت است. پس بنابراین این که ما خودمون را ملزم بدانیم بر این که ما در فقه حنفی هستیم و در عقیده ماتوریدی هستیم، این از نظر علمی یک روش درستی نیست، گرچه عرض کردم که به خاطر انتشار مذهب حنفی در کنار، چون که این افراد حنفی بودند، این هم در واقع رواج پیدا کرده. اما واقعیت این است که عقیده ابو منصور ماتوریدی با عقیده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تضادهای جدی و آشکاری را دارد و مخالف با عقیده عموم ائمه اهل سنت و الجماعت هست و به عنوان یک عقیده نباید مطرح بشود، به عنوان یک سری دفاعیات و مباحثی که در نقد عقیده معتزله بودند و در دفاع از عقیده اهل سنت و الجماعت در آن زمان بودند و کاربردش هم در همان زمان بوده. متاسفانه امروزه به جای اصل عقیده این مباحث کلامی و مباحث فلسفی اومدن جای اصل عقیده رو گرفتن. ما میدونیم که عقیده در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم بوده. اولین چیزی رو که رسول الله مطرح کردن در باب اعتقاد بود و مقدم بود بعد در باب از فقهیات و مسائل شرعی. و اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم، ائمه بزرگوار ما امام ابو حنیفه و بقیه ائمه محدثین ما بخاری و مسلم و بقیه بزرگواران در این زمینه اقوال بسیار زیادی رو دارند و بر منهج و عقیده اهل سنت و الجماعت و عقیده اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم بودند. ما هم باید در این زمینه در باب عقیده، چون که باب عقیده مجال تقلیدی وجود نداره، اصلا تقلید جایز نیست در باب عقیده، ما باید برگردیم به همان منبع اصلی قرآن و احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم و اقوال صحابه و گفتار ائمه بزرگوارمون مانند امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و بقیه امامان اهل سنت و الجماعت. جزاکم الله خیر. تشکر میکنم از شما بابت این توضیح که دادین. تماسهای بینندگان عزیز نیز وصله و از اتاق فرمان خواهش میکنم که اولین بیننده رو بس کنم. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ، بفرمایید. بیننده عزیز بفرمایید.
سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. بله سلام علیکم، خوب هستید؟ سلامت باشین، در خدمت شما هستیم. بله. سوال شهریتون لطفاً. بله. من از بینندگان خواهش میکنم که از طریق گوشی تلفن با ما صحبت بکنن. بله. بیننده بعدی رو بگیریم چون که ظاهرا مشکل دارن تماسشون. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته، در خدمت شما هستیم. سلام علیکم، بفرمایید. من از همیشه از بینندگان عزیز خواهش میکنم که منتظر نباشن صداشون از تلویزیون پخش بشه، چون واقعا صدا دیرتر میاد و این مشکلی است که همش تجربه میشه و باز کسی متوجه نمیشه و دوباره همین کار رو تکرار میکنه. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله، در خدمت شما هستیم. ضمن سلام و خسته نباشید خدمت شما مولوی گرامی و جناب استاد بهخان. یه سوالی داشتم میخواستم بپرسم. بفرمایید. الو. بفرمایید سوالتون. خواستم بفهمم استاد، من با یکی از افراد بود، مسلمان هم بودن، باستم باید کمپلت کردن. این میگفت که دین اسلام یعنی یه دینیه که میخواد مثلا اینجوری میگفت مثلا که انسان همیشه با جلو خدا یعنی تحسنات باشه، یعنی باید حتما باید یعنی یه جوریه که باید مثلا حتما جلو خدا باید گریه باید باشه. یعنی میگفت یعنی دینی مثلا توش خوشی و خوشحالی و اینجور چیزا نیستش. منم واقعا نتونستم جوابشو یه جواب قانع کننده و منطقی بدم. میخواستم که استاد گرامی بهمون توضیح بده واقعا همینجوریه. یعنی مثلا وقتی شرایط داری میبینی مثلا تو بعضی جا همه مثلا علما یا بعضی مثلا یا مثلا تو منبر همینجوری میگن مثلا یه جوری ازای مثلا همیشه التماسانه باید باشه، گریانه باشه، مثلا زندگی تو بکنی خدا هم دوست داره. همین خواستم استاد راجع به این سوال توضیح. خیلی ممنون از برنامه. سلامت باشین. تشکر میکنم از شما. خدا نگهدار شما. تماس بعدی بیننده میگیریم. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. سلامت باشین. می‌خواستم سوال بپرسم از آقای چیز. بفرمایید. سوالتون؟ خدمتتون عرض کنم اگر یک شخص مجردی خب با یه خانمی که متعهده نعوذ بالله زنا کنه، بعد از یه مدتی اون خانم طلاق بگیره، اون شخص مجرد میتونه با اون خانم ازدواج کنه یا نه؟ اینو می‌خواستم پاسخش رو من بدین. سوال دیگه هم دارین؟ نه همین، خیلی ممنونم. دست شما در دم، خسته نباشید. سلامت باشین. تماس بعدی بیننده بگیریم. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. بفرمایید بیننده گرامی. سلام علیکم، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد شما خوبه این؟ سلامت باشین، در خدمت شما هستیم. چند سوال دارم استاد. بفرمایید سوال اولتون. در باب خواب در خواب از خانه خدا رو زیارت کنیم چی فضیلت داره؟ و رسول الله محمد مصطفی صلی الله علیه و آله در خواب ببینیم یک مرد بیاد بگید من پیغمبر اسلام محمد صلی الله علیه و آله مولانا حقیقت داره. درست. سوال بعدیتون. و یک مرد رو در خواب چند بار میبینیم بعد در زندگی اتفاق میفته اونجا میره و نیستی میتونی که اینجا من اول بودم لیکن باری اول اونجا رفته و الو. بله بله. و مقصد که در خواب میبینیم بعد اونجا میره.
درست. بهشت یا دوزخ رو در خواب دیدن ممکنه؟ کلا یعنی تعبیر خوابه؟ بله بله. کاش که واقعی بود بهشت و الو. دوزخ در خواب دیدن. من مؤمنه که دوستو. درست. سوالتون واضح است. الو. بفرمایین. سوال دیگه هم دارین؟ یک الو سب دارین تماسشون مشکل پیدا کرد. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایین. الو. سلام علیکم بفرمایین. الو سلام علیکم، خسته نباشید. سلامت باشین، در خدمت شما هستم. من دو تا سوال داشتم. بفرمایید. سوال اولتون؟ سوال اولم شخصی که وضو میگیره توی وضوش اشتباه میکنه، حالا یه دستش 3 بار شسته یا مست سر نکشیده، دوباره باید از طهارت شروع کنه یا نه؟ این سوال اولم. سوال بعدی؟ سوال بعدی، ما یه پسر 11 ساله داریم. بعد ایشون خیلی پابند دین هستن. بعد این خواب دیدی که یه آقایی با این توی اتاق بوده، یه دونه عصای طلایی داشته، گفتی که اگر تو این عصا رو از من بگیری تو محمد علیه السلام میبینی. این عصا رو گرفته، دیدی که همه جا سرسبز ولی محمد علیه السلام نیستش، نوشته فقط الله. حالا این فکرش مشغوله، میخواد ببینه که چیه. لطفا جواب بده. ایشون نشسته پای تلویزیون. درست. ممنون و متشکر، خیلی خیلی ممنون. سلامت باشین. حالا مولانا تعبیر خواب جواب میدیم انشالله. البته بنده از ملتمسانات بیانای عزیز خواهش میکنم که کسی که تعبیر خوابی داره سوال نپرسه، چون واقعا خب نمیشه ما به تعبیر خواب پاسخ بدیم و سوال شرعی اگر هست بیشتر بپرسین، چون بالاخره تعبیر خواب تخصص خواب خاص خودشو داره. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله، در خدمت شما هستیم. سوالی داشتم. بفرمایید سوالتون. آیا به مسجد رفتن فرض است؟ به مسجد رفتن؟ بله. نه، سوالتون چی بود؟ آیا به مسجد رفتن فرض است؟ درست، فرض است. ما سوال دیگر هم هست. بفرمایید. شخص توبه نصوح کرده نمیتواند، چی باید بکند توبه؟ شخصی که توبه نصوح کرده نمیتواند چی کند که توبه نصوح صدقا بکند؟ درست، توبه نصوح. تشکر میکنم از شما. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. بله، سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. سلام خدمت شما و خدمت استاد محترم استاد دیقان. 4 سوال دارم. سوال اول این است که کسی که نماز سنت پیشین خود را در خانه خوانده باشد و به طرف مسجد بیاید، این نماز سنت است یا نماز نفلی؟ پس دوباره نماز سنت در مسجد بخوانه یا؟ درست. سوال دوم میست اگر یک نفر داخل مسجد میشد، اول نماز تای مسجد بخواند یا با اذان گوش بده؟ سوال سوم، مادری که وضو کرده جایز است که طفل خود را وضو کرده و طفل خود را پاک کنه از پیشاب کرده؟ میگن بعض علما میگن که کسی که وضو میکنه اگر طفل خود پاک میکنه از نجاست وضوش میشکنه. این درست است؟ سوال چهارم، ما از کدام اماما پیروی کنیم؟ اول ما بخی کنفیز شدیم، یکی میگه امام شافعی، یکی امام حنیفه. ما وقتی که شما که میگین استاد محترم یا در پروگرام نور، در پروگرام کلمه، در پروگرام توحید، باز حدیث میگن که حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم اینی رقم نماز خوانده، اینی رقم دعا کرده.
و بعدش میگن که بعض علما یا بعض امامای کار علما پیرو سنت پیغمبر باشیم یا پیرو 4 امام. اینا میره اگر واضح بسازیم جان انشالله. تشکر یا جان ممنون. تشکر میکنم شما. خدا نگهدار شما. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. در خدمت شما است. عبدالحد هستم از سعودی. در خدمت شما هستیم. سوال داشتم. بفرمایید. سوالتون؟ صلات ناریه را یک از علمای از عربستان چه شنیده بودیم صلات ناریه درست نیست گفته بود. امر توضیح کرده بودیم صلات ناریه و صلات ندینه را. بله ناریه. صلات ناریه چیه؟ ما اما یعنی نماز ناریه؟ مدرسه خوانده بودیم صلات ناریه. در چه وقتیه؟ چجوریه؟ نه اما چیز صلات یک چیز است اما خوانده میتونم برایتان. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما انا نشتامير. شنیدین؟ یعنی همین اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الخوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام به بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك برحمتك يا رحمة الرحمن. امرا شنیدیم که درست نیست میگن. درست. امرا توضیح کرده بودیم بازم هم در صلات تناجینام توضیح کرده بودیم که اما چه قسم است اما خواندنش. درست. سوال دیگه هم دارین؟ تشکر میکنم. سلامت باش. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. ظاهرا تماسشون قطع شد. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. السلام. سلامت باشین. در خدمت شما هستیم. ممنون. میگن ازدواج با این خانوم حرام ابدیه یعنی چی؟ می‌خواستم استاد برای ما توضیح بده. ازدواج با چه کسی؟ ازدواج میگن مثلا با بعضی از خانوم حرام ابدیه یعنی چی؟ اصلا چی داری؟ درست. سوال دیگه هم دارین؟ نه خیلی ممنونی. می‌خواستم که هست استاد برای ما توضیح بده. خیلی ممنون. درست. تشکر میکنم شما. سلامت باشین. تماس بعدی بیننده رو بگیریم. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم. سوال داشتم در واجبات حج واجب. بله حج واجب. از چی زمان مثلا صورت میگیری حجی که مثلا با آدم فرق که هست با عنوان هر گردن هست فرق به سرمون هست از چی زمان صورت میگیره که واجبش آدم بره؟ آیا مثلا به پول حج به پول مثلا به پول غرب هم میتونه مثلا پول حج نداشته باشی مثلا کامل نداشته باشی ازینی رفت برگشت آیا غرب میگیری از دوست فامیل تا بیاری برگردی نمیشه ساعت داری یا اینکه نداری؟ بعد رضایت زن و بچه برادر و خواهر پدر و مادرم باید باشه آیا یا نباشه؟ درست. سوال دیگه هم دارین؟ نه به همین سوال فقط قربون دست توضیح بده که من متوجهم چون منم الان من خودم به ایرانم برادر دارم با من شراکت حالا یا شراکت یا سواد زن نداره آیا این میگه اشد روزی نباشه بگه پول که ازینی حج بگیری این پول به من زن مثلا دیگه واسم مثلا نداره آیا من باید این پول ازینی زن و این بکنم یا نه واجب برای من مثلا برم به حج من دارم میخواد که برم آیا ممکنه مثلا کامل ازینه رو من نداشته باشم رفت برگشته یعنی شاید قرض بگیرم از کامل تا برم از اون وجهم آیا دستارتون واضح انشاءالله پاسخ دریافت تشکر میکنم شما. آخرین تماس بیننده رو بگیریم در اینجا تا اینکه زودتر هم به سوالهای بینندگان بپردازیم و بعد دوباره تماس بگیریم. سلام علیکم بفرمایید.
سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم. اما شنکتوار داشتم که پول همدستگی کرده با بخشین صداتون قطع شد. دوباره بزنید. پولی که متوجه نشدم. پول مؤسسه ها میده برای جوگا آب و اگه میشه شمارده تر صحبت کنید. پولی که مؤسسه ها میدن برای سرکسازی میدن که درست کنم، مثلا با میگیم برای مسجد نه درست یا نه؟ یعنی پولی که مؤسسه ها میدن برای سرکسازی و این کارا برای مسجد استفاده بشه، آیا درسته یا نه؟ سوالتون اینه؟ بله. درست. سوال دیگه هم دارین؟ تشکر میکنم از شما. بینندگان عزیز، اینجا با هم یک میان برنامه میبینیم و دوباره باز خواهیم گشت و انشالله بعد از اینکه به این سوال هم پاسخ دادیم دوباره تماس بینندگان عزیز رو از نو میگیریم تا اینکه دوباره به سوالاتون پاسخ بدیم. با ما باشین بعد از میان برنامه. मेरे मौला शफीक
یاد کو نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. بگو ای بندگان من که با زیاده روی در گناهان بر خویشتن ستم کرده اید، از رحمت الله ناامید نباشید. بیگمان الله همه گناهان را می آمرزد. به راستی که او همان ذات آمرزنده و مهربان است و به سوی پروردگارتان روی بیاورید و فرمان بردارش شوید پیش از آن که عذاب الهی به سراغتان بیاید و آنگاه یاری نشوید. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. ليزيل الحيرة من أمري، فهنا علم وهنا نور وهنا منبع كل الفكر. نهر من فقه يتجلى بعقيدة صدق في صدري، لبيك أتيتك في لهف بسؤالك يا أهل الذكر. بسؤالك يا أهل الذكر. عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت بینندگان عزیز. جناب مولانا بیننده اول که از طریق تماس تلفنی سوال پرسیدن در مورد یک شبهه‌ای که شخصی در مورد دین اسلام به وجود آورده بود سوال پرسیدن، گفتن که با شخصی بحث میکرده و اون شخص گفته که دین اسلام دینی است که همیشه باید در جلو خدا گریه و زاری داشته باشی، باید همیشه التماس بکنی تا کاری انجام بگیره و در دین اسلام گفتن که خوشحالی وجود ندارد. آیا این درسته یا نه؟ دین مبین اسلامی که دینی است که تمام وضعیت‌هایی رو که فرد مسلمان در اون قرار میگیره مد نظر قرار داده در باب تدوین احکام، یعنی احکام اسلامی رو که الله متعال برای انسان مقرر کرده متناسب با وجود انسانی هست، متناسب با افکار و با وضعیت‌های جسمانی و ضعف و قوت انسان و بقیه حالاتی هست که انسان در واقع در مسیر زندگی دچار آن می شود. دین اسلام مخالف با شادمانی نیست، بلکه در دین اسلام همان گونه که احکام جدی وجود دارد که اصل اسلام هست و انسان
باید پایبند احکام شرعی باشد، عباداتی رو که الله متعال به عنوان تکلیف شرعی بر ما مقرر کرده. اما بدین معنی نیست که دین مبین اسلام در واقع مخالف با شادی باشد یا همیشه در حال انسان باید در حال غم و عزا باشد، بلکه مواردی هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم ما را منع فرمودند از عزا گرفتن و برای زنان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که جایز نیست برای هیچ زنی که بیشتر از 30 روز مثلا عزا بگیرد، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زنانی را که نوحه‌گرند یا حتی مردانی را که نوحه‌گر هستند تهدید کردند که اینها در روز قیامت بر آنها لباسهایی از غیر در واقع پوشانده می شود. متاسفانه با مواردی که ایجاد شده، بدعاتی که ایجاد شده، با رسومات و عزاداری و نوع خانی هایی که ایجاد شده، اون چهره واقعی اسلام در واقع تبدیل شده، وگرنه اسلام مخالف با چنین آداب و رسومی هست که همیشه انسان رو در حالت غم و اندوه نگه می دارد، بلکه برعکسش هست. انسان وقتی که یک مسلمان کامل باشد، ایمان به تقدیر داشته باشد، الله متعال دستور داده و احکامی که در این زمینه وجود داره، دستورات رسول الله صلی الله علیه وسلم بیشتر در این زمینه هست که ما اون مواردی رو که غم و اندوه هست اونها را با توجه به ایمان به تقدیر بپذیریم و از اونها رد بشویم، نه اینکه همیشه بر اونها بمانیم و در سال روز اونها همیشه این غم و اندوه رو در واقع زنده بکنیم. و موارد بسیار زیادی از رسول الله صلی الله علیه وسلم به عملاً به ما نشان دادند که دین اسلام یک دینی هست که با وجود انسان و با تمایلات انسان همسو هست و مخالف با شادمانی نیست. در روایتی هست از حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها که در روز عید یک گروهی اومده بودند از حبشه و در مسجد رسول الله صلی الله علیه وسلم نمایش‌های رزمی رو نشان میدادند و خود رسول الله صلی الله علیه وسلم و حتی حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها از داخل منزل خودشون نگاه می‌کردند و مشاهده می‌فرمودند این موارد رو. و در موردی هست که حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وارد منزل رسول الله صلی الله علیه وسلم بود و روز عیدی بود، چند تا دخترک بودند در اونجا شعر می‌خوندند. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نهیبی زد به حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها که آیا در خونه رسول الله صلی الله علیه وسلم این کار رو انجام میدید؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود که آزادشون بگذار که اینها در واقع امروز روز عید ما هست، مردم بفهمند که امروز روز عید و شادمانی هست. و در این راستا ما میبینیم که در شریعت اسلامی روزه گرفتن در روز شادمانی و خوشحالی اصلا ممنوع، حرام روزه گرفتن در روز جمعه به صورت انفرادی، روزه گرفتن در روز عید فطر و در روز عید قربان و در روزه گرفتن در ایام تشریق که ایام خورد و نوش هست، در واقع شریعت اسلامی حتی روزه گرفتن رو در این موانع در این روزها منع کرده. و خود عباداتی هم که در اسلام در واقع وجود دارند عباداتی هستند که تقسیم شدن. هم از نظر عبادات جانی داریم که صرفا جانی هست، مانند نماز، مانند روزه. عباداتی هست که مالی هست، عباداتی هست که جانی و مالی هست، عباداتی هست که قلبی هست، عباداتی هست که زبانی هست و بعضی دیگر عملی هستند. یعنی تنوع بسیار زیادی هست که هیچ گونه زحمتی بر انسان در این زمینه نباشد. همان گونه که در واقع انسان باید تا همان اندازه‌ای که انسان باید جدی باشد در زندگی خودش و در زندگی دینی خودش، به همان اندازه در دین اسلام آسانی هست و شادمانی هم هست و دستور داده شده که در این زمینه ها ما این موارد رو حتما مراعات بکنیم. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که اگر یک شخص مجردی با یک خانم متأهلی زنا کرده باشد و بعد آن زن طلاق بگیرد، آیا آن مرد مجرد میتواند با آن خانم ازدواج کند؟ در صورتی که این زن یعنی اهل زنا نباشد، یعنی یک فردی که معروف باشد به بدکاری و اینکه هر روزی با یک کسی باشه، اگر اینطوری نباشد و توبه کرده باشد، ازدواج با اون از نظر شرعی اشکال نداره. اما در صورتی که توبه نکرده باشد و همچنان با افراد نامحرم و با دیگران رابطه جنسی داشته باشد، در چنین صورت با چنین زنی ازدواج کردن جایز نیست. درست. جزاکم الله خیر. زیارت خانه خدا در خواب چه حکمی دارد؟ البته اگر به تعبیر خواب انجام میدیم. به صورت کلی مواردی را که انسان رو تشویق میکنند به
عبادت یا انگیزه عبادت رو در انسان به وجود میارند، شوق و ذوق عبادت را یا حج را، عمره را یا مواردی از این قبیل را در واقع بیاد انسان میاندازند. این انشاءالله خوابهای خوبی هست و خود حج رو تعبیر به این هست که الله متعال اگر کسی توبه کرده توبهش را میپذیرد، زیرا که حج یکی از مکفرات ذنوب هست. یعنی کسی که به حج برود، به طور مثال اگر کسی قبلا توبه کرده باشه، گناهی رو انجام داده باشه، الان پشیمان هست و بعدا خواب دیده باشه که الان به حج رفته، معنیش این است که توبه شما را الله متعال انشاءالله قبول کرده، زیرا که حج در روایت اومده کسی که به حج برود و در مسیر حج و اون موازین شرعی رو و احکام شرعی رو خوب مراعات بکند، از حج وقتی که برمیگردد کاملا یعنی مانند روزی برمیگردد که از مادر متولد شده و این نشانه خوبی هست. امیدوار هستیم که انشاءالله الله متعال شما را در دنیا و آخرت سعادت نصیب بفرمایید. درست، جزاکم الله خیر. و در همین زمینه شخصی گفت که رسول الله صلی الله علیه و سلم را در خواب دیده و مادری هم زنگ گفت که پسر 11 سالشون گفتن که شخصی را در خواب دیده گفته که اگر این عصای طلایی را در دست بگیری رسول الله صلی الله علیه و سلم را میبینی و گفت وقتی در دست گرفتن همه جا روشن و سرسبز شد و نوشته شده بود الله، اما رسول الله را ندید. تعبیرش به صورت کلی رؤیت رسول الله صلی الله علیه و سلم در خواب و رؤیا ثابت هست و عملا تجربه شده. بسیاری از بندگان الله متعال رسول الله صلی الله علیه و سلم را به خواب دیدند و خود رسول الله صلی الله علیه و سلم این مژده را دادند که شیطان نمیتواند که خودش را به شکل و شمایل من در بیاورد در خواب شما. اگر کسی مرا دید حتما مرا دیده و انشاءالله خواهد دید. منتها در مورد رؤیت رسول الله صلی الله علیه و سلم در خواب انسان باید همیشه سعی بکنه، یعنی اون مواردی رو که در زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده، ویژگی های جسمانی رو که رسول الله صلی الله علیه و سلم دیدن، اگر مطابق با آن باشد که رسول الله صلی الله علیه و سلم هست و اگر نه مطابق نباشد رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست. یعنی این که بعضی مثلا خواب میبینم که من رسول الله صلی الله علیه و سلم رو خواب دیدم اما چهره ایشان رو ندیدم، یک انسان سفید پوشی بود یا ریش بسیار سیاهی را داد یا برعکس ریش بسیار سفید بود یا خیلی قد بلند بود یا موارد دیگر از این قبیل که مطابق با وصف رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست. این خواب رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست. اگر کسی رسول الله صلی الله علیه و سلم را با همان شمایلی که در زندگیشان بودند و در هنگام وفات اون ویژگی های ظاهری رو داشتند به آن گونه اگر خواب ببیند، بله قطعا رسول الله صلی الله علیه و سلم را به خواب دیده. یعنی اون چهره ای رو که حضرت انس رضی الله تعالی عنه و دیگر اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما به تصویر کشیدند که رسول الله صلی الله علیه و سلم تا وقتی که وفات کردند حدود 20 تار مویشون بیشتر در واقع سفید نشده بود. اگر مثلا کسی رو دیدید که تمام سر و ریشش در واقع سفید هست، بدین معنی هست که شما رسول الله صلی الله علیه و سلم رو در خواب ندیدید. اما به هر صورت وقتی که انسان خوابی رو ببیند که اون رو تشویق و ترغیب بکند به دیانت، به محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم، ان شاء الله امیدوار هستیم که الله متعال این انگیزه رو به وجود بیاره در همه ما و این اتباع و پیروی از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم قطعا سبب می شود که من و شما در روز قیامت هم همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم باشیم ان شاء الله. جزاکم الله خیر. باز در مورد تعبیر خواب، دیدن بهشت و دوزخ در خواب آیا ممکن است؟ دیدن بهشت و دوزخ در اون چیزی که در روایت اومده در حدی که رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما بیان کردند، ما به اون ایمان داریم. توصیفاتی رو که رسول الله صلی الله علیه و سلم در شب معراج برای ما بیان فرمودند. اما غیر از این را وقتی که انسان خواب ببیند بهشت را یا جهنم را، این خواب نمیتونه که مصداق عملی داشته باشه. یعنی قطعا اون گونه که شما خواب دیدید قیامت اون گونه نیست و نمیتونیم که از یک خواب یک واقعیتی رو در جهان آخرت و در بهشت یا جهنم ما بیان بکنیم، زیرا که جهنم رو و بهشت را یا جهان آخرت را هیچ کسی از مسلمانان در واقع ندیده و به تعبیر رسول الله صلی الله علیه و سلم آنچه که در بهشت هست و آنچه که در جهنم هست کاملا متفاوت از معیارهای دنیوی هست و متفاوت با اون چیزهایی است که ما در دنیا دیدیم. درست، جزاکم الله خیر. بنابراین برای پرسیدن کسی که ترتیب وضو را در ترتیب وضو اشتباه بکند، آیا وضویش درست است یا باید دوباره از اول شروع کنه؟
وقتی که یک رکنی رو از ارکان وضو شما فراموش کردید، بهترین است که بازگردید دوباره اون رکن رو انجام بدید و از اونجایی که فراموش کردید دوباره شروع بکنید. این از اونجایی که شما شروع کردید، مثلا صورت خود را شسته بودید، دست‌ها رو نشستید، بعداً پاها رو شستید، شما برگردید دوباره دست‌ها رو بشورید و وضوی خودتون رو ادامه بدهید که بنابر دیدگاه بسیار از فقها مانند شوافع ترتیب یکی از ارکان و فرایض وضو هست. به خاطر خروج از این اختلاف بهترین است اگر یک عضوی را شما فراموش کردید، بهترین است که اون عضو را وقتی که شستید بقیه وضو را دوباره از اونجا ادامه بدهید. خیر. آیا رفتن به مسجد فرض است؟ در مورد رفتن به مسجد روایات بسیار متعددی اومده از رسول الله صلی الله علیه وسلم و تأکید بسیار زیادی شده. روایتی از در صحیح بخاری و مسلم از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه که ایشان فرمودن من دوست دارم که یک نفری رو بگم که نماز را اقامه بکنه، نماز شروع بشه و من خودم با یک گروهی از جوانان برم و خانه آن کسانی را که به مسجد نمیآیند خانهشون را آتش بزنم. این تهدید و وعید سنگین رسول الله صلی الله علیه و سلم دلالت بر این دارد که رفتن به مسجد اگر که فرض قطعی و 100% نباشد حداقل در حد وجوب هست یا سنت بسیار مؤکده‌ای هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه بر این پایبند بودند و یکی از نشانه‌های نفاق در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم، نشانه‌های عملی که منافقان داشتند این بوده که از نماز جماعت در واقع تخلف میکردند و جمهور علما نظرشون بر این است که رفتن به مسجد یکی از مواردی هست که انسان حتما باید مراعات بکنه و جزء واجبات شرعی هست. درست. جزاکم الله خیر. شخصی که نمیتواند توبه نصوح بکند چه کار باید انجام داد؟ توبه نصوح رو اولا نمیدونم که منظورشون از توبه نصوح در واقع چی هست که نمیتواند انسان توبه نصوح بکند. توبه نصوح یعنی توبه خالصانه، از نصح گرفته به معنی خالص بودن، یعنی توبه قطعی و 100%. یعنی توبه نباشد که با زبان توبه کرده اما باز هم دلش بسته به گناه هست، با زبان توبه میکند و اما عملا مشغول گناه هست، چون این توبه نیست، در واقع تمسخر به شعائر دینی شمرده می شود. توبه نصوح به اون توبه گفته می شود که شرایط خاصی رو داشته باشه، 3 شرط یا 4 شرط رو داشته باشه. اولا این که انسان از اون گناهی رو که انجام داده پشیمان هست، قبلا گناهی رو مرتکب شده الان پشیمان هست که کاش من فلان گناه رو انجام نمیدادم. اول پشیمان بشود. دوم از گناهی که قبلا انجام میداده دست بکشد. این گونه نباشد که پشیمان هست اما باز هم دوباره انجام میدهد، هم پشیمان باشد و هم از گناهی که قبلا انجام میداده دست بکشد و هم این که الان تصمیم بگیرد که در آینده من چنین گناهی رو انجام نمیدهم. این 3 مورد جزء ارکان اصلی یک توبه صحیح و توبه نصوح هستند. پشیمان بودن از انجام گناه و دست کشیدن از گناه و تصمیم قطعی گرفتن برای عدم تکرار این گناه. و اگر این موردی که انجام داده جزء حقوق مردم هست باید اون حق رو هم به اون فرد برگرداند که شرط 4 هست. فرض کنیم مالی رو از کسی الان بدون اجازه برداشته سرقت کرده، الان پشیمان هست. گذشته از این که این 3 شرط اولی هستند به اضافه این که این مال فرد مسلمان رو شما باید به اون دوباره بازگردانید. اگر این گونه توبه کردید این اسمش از توبه نصوح، توبه صادقانه، توبه خالصانه و هر کسی که توبه خالصانه رو انجام بدهد قطعا الله متعال توبه پذیر هست. و در روایت اومده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که الله متعال از توبه بندگانش به اندازه‌ای شادمان و خوشحال می شود که یک انسانی از قتل و مرگ 100% رهایی پیدا بکند، نجات پیدا بکند. چه اندازه خوشحال می شود الله متعال به همین اندازه خوشحال می شود. حتی در این روایت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند یک مردی رو تصور بکنید که در یک بیابانی رفته با تمام آذوقه‌اش بر روی سواری و مرکبش هست و یک دفعه در این بر و برهوت اون سواریش رو از دست میدهد و هیچ امیدی برای زندگی ندارد و سرش رو روی سنگی میگذارد به امید این که این لحظه نه لحظه بعدی و 1 ساعت بعد مثلا مرگش فرا برسد. یک مرتبه از خواب بیدار میشود، میبیند که سواریش بالای سرش ایستاده با تمام آب و آذوقه‌اش، یعنی بدین معنی که از مرگ قطعی نجات پیدا کرده. و این انسان از بس که خوشحال است، نهایت خوشحالی میگه که پروردگارا اللهم انت عبدی و انا ربک،
یعنی دچار لغزش زبانی میشد، میگه پروردگارا تو بنده منی و من خدای تو هم. تا این اندازه خوشحال شده. در روایت اومده که الله متعال از توبه انسان گناهکار از این بنده هم بیشتر خوشحال میشد. پس بنابراین هیچ کسی برای توبه نکردن در واقع بهانه‌ای ندارد. هر وقت که توبه بکنید قطعا الله متعال توبه شما را میپذیرد و 1000 مرتبه هم که توبه کردید بالفرض توبهتون شکست، باز هم ناامید نشوید. 1000مین بار اگر شما توبه بکنید مانند توبه اولتون الله متعال توبه شما را میپذیرد، به شرط اینکه توبهتون یک توبه خالصانه باشه با همین شرایطی که عرض کردم، با پشیمانی از گذشته و دست کشیدن از گناه و تصمیم گرفتن بر عدم تکرار گناه و بازگرداندن حق مردم. اگر با این کیفیت توبه کردی این توبهتون توبه نصوح و خالصانه هست و الله متعال شما را میبخشد. و در روایتی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند التائب من الذنب کمن لا ذنب له. کسی که از گناه توبه کرده باشه گویا که اصلا گناهی رو مرتکب نشده باشه، یعنی کاملا الله متعال گناهان گذشتهش رو معاف می‌فرماید. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که کسی که نماز سنت پیشین یا ظهر را در خانه بخواند و بعد به طرف مسجد برود، آیا در مسجد باید نماز سنت یا نفل را دوباره بخواند یا نه؟ وقتی که انسان نمازهای سنت را یعنی در منزل خودش خوانده باشه، مانند سنت نماز ظهر باشه که سنت قبلی هست و بعد از آن به مسجد برود، اشکال ندارد. در مسجد دوباره میتواند که تحیت الوضو بخواند یا تحیت المسجد بخواند. حتی اگر بخواهد که نفل بخواند هیچ گونه ممانعتی در این زمینه وجود ندارد. در نماز سنت قبلی ظهر اگر شما در منزل خوانده بودید به نیت سنت ظهر، وقتی که در مسجد رفتید هیچ اشکالی نداره و اولاتر همین است که تحیت المسجد رو بخوانید، تحیت الوضو هم بخوانید و حتی میتوانید که نماز نفل مطلق هم در اونجا بخوانید، هیچ گونه اشکال شرعی نداره. اما در نماز سنت فجر این گونه نیست. یعنی در نماز سنت فجر وقتی که شما سنت فجر رو در منزل خوندید و بعدش رفتید در مسجد، فقط میتوانید که 2 رکعت سنت تحیت المسجد رو بخوانید. دیگه سنت های دیگر یا نفل خوندن بعد از سنت فجر جایز نیست و انسان باید حتما اون گونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم اکتفا میکردن بعد از اینکه فجر دمیده میشد فقط 2 رکعت نماز سنت فجر رو میخوندن و نماز دیگری رو ایشون نمیخوندن. اما در سنت قبلی ظهر شما میتوانید که بعد از اینکه سنت ظهر را خواندید میتوانید نمازهای نفل دیگری هم بخوانید، اشکال و ممانعت شرعی وجود ندارد. سپاسگزارم از شما. وقتی که شخص داخل مسجد میشد و اذان داره میگه، آیا اول تحیه مسجد رو بخواند یا به اذان گوش بده؟ در صورتی که 2 تا عبادت با هم دیگر تضاد داشته باشند و انسان وقتی که یک عبادتی رو انجام بدهد نمیتواند عبادت دیگر رو انجام بدهد. به طور مثال وقتی که وارد مسجد شده و اذان تازه گفته میشد، اگر شروع بکند به نماز تحیت المسجد، خب قطعا نمیتواند که در واقع اذان رو جواب بدهد. از نظر شرعی شما مختار هستید، میتوانید که از اذان و پاسخ اذان صرف نظر بکنید و 2 رکعت نماز تحیت المسجد را یا نماز سنت را در واقع بخونید. هیچ گونه اشکال شرعی در این زمینه وجود ندارد. یعنی اگر شما پاسخ اذان را ندادید و مستقیما رفتید تحیت المسجد خواندید، هیچ گونه گناهی بر گردن شما نیست. منتها در صورتی که 2 تا عبادت، 2 زمینه برای ما به وجود آمده برای 2 تا عبادت متفاوت که هر 2 تا را همزمان نمی شود انجام داد، مانند نماز و شنیدن اذان را، اگر شما مشغول نماز شدید نمیتوانید که اذان را بشنوید و اجابت بکنید، یا مانند تلاوت قرآن و اذان، شما مشغول تلاوت قرآن هستید، الان اذان گفت، الان چه کار بکنید؟ آیا تلاوت قرآن را ادامه بدهید یا اینکه متوقف بکنید و اول اذان را در واقع جواب بدهید؟ برای این که شما بتوانید هر 2 تا عبادت را انجام بدهید، بهتر و اولاتر این است که فعلا صبر بکنید، نماز نخونید، فعلا قرآن خوندن را متوقف بکنید، اذان را بشنوید، کلمات اذان را تکرار بکنید و بعد از آن دعای اذان را بخوانید، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن هر کسی که دعای اذان را بخواند و در روز قیامت شفاعت من انشاءالله شامل حال اون خواهد بود. اگر شما نماز بخوانید یا قرآن خواندنتون را ادامه بدید، از این فضیلت محروم هستید. منتها اگر این کار رو نکردید، یعنی به نماز مشغول شدید یا تلاوت قرآن رو قطع نکردید، به اذان گوش نکردید، هیچ گونه گناهی بر گردن شما نیست، صرفا این فرصت رو از دست دادید.
شما می توانستید که هر دو تا عبادت رو با هم دیگر انجام بدهید. یعنی قرآن خوندنتون را و نماز رو فعلا به تأخیر بیاندازید، اول اذان را جواب بدید، بعد می توانید که در واقع قرآن بخونید. اما اگر اذان از دست رفت دیگه این فرصتی از دست رفته، دوباره برای شما تکرار نمی شود. اولاتر این است که صبر بکنید، جواب اذان را بدهید و بعد از آن سنت تحیت المسجد را بخوانید. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که اگر زنی وضو گرفته باشد و بعد پای بچه را بشورد، بچه که ادرار کرده پاش را بشورد، آیا وضو باطل می شود؟ نه، در این صورت وقتی که زنی وضو گرفته باشد و بعد از آن مجبور باشد که بچهش رو تمیز بکند، هیچ گونه اشکال شرعی ندارد. وضویی که شما قبلا گرفتید وضویتون کاملا درسته، ولو این که دست زن بعد از این که وضو گرفته به نجاستی در واقع اصابت بکند، باز هم وضو نشکسته، وضوی قبلی شما کاملا درسته، فقط این که دست خودتان را بشویید این در واقع کفایت میکند. و همچنین در مواردی که بیشتر در مذهب امام شافعی رحمت الله علیه سوال میکنند که اصابت دست به آلت کودک باشه، اینم شکننده وضو نیست. یعنی اگر کسی مجبور شد بعد از اینکه وضو گرفته کودک خودش را در واقع بشوید و دستش به عورت کودک بخورد، باز هم وضویش نشکسته و وضویش قبلیش کاملا صحیح هست و میتواند با آن نماز بخواند. جزاکم الله خیر. سال بعدی بیننده گفتن که از کدام امام پیروی کنیم و از حیرت بیرون بیان؟ تمام مذاهب اهل سنت و الجماعت پیرو رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند. این سوالی که ایشون فرمودند که ما از مذهب پیروی بکنیم یا از رسول الله صلی الله علیه و سلم پیروی بکنیم، تمام مذاهب اهل سنت و الجماعت پیرو رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند و اصلی و اساسی تمام مذاهب قرآن هست و بعد از آن سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. و شما در هر منطقه یک هستید، عالمی رو که شما در نزدیکتون هست و به اون دسترسی دارید، یک عالمی که می توانید از اون سوال شرعی بپرسید، شما از نظر شرعی کسانی که توانایی اجتهاد ندارند و آشنایی ندارند با دلایل شرعی و مجتهد نیستند، حکمشون این است که چاره‌ای جز تقلید ندارند. تقلید به این معنی که شما از یک فردی که عالم هست شما از اون عالم بپرسید. الان تفاوتی نداره که این عالم کی هست، در منطقه خودتون هست یا در منطقه دیگر هست، می توانید که به صورت تلفنی از این سوال بکنید یا حضوری می توانید که پیش اون بروید و مسائل شرعیتون از اون سوال بکنید. از نظر شرعی برای شما همین کفایت می کند. هر عالمی رو که شما به علمش، به ایمانش و به تقوایش اعتماد دارید، مسائل شرعی خودتون رو از اون بپرسید. بر شما لازم نیست که به عالم بگویید که بر اساس مذهب حنفی به من فتوا بده یا بر اساس مذهب شافعی به من فتوا بده. هر فتوایی که عالمی که شما به اون اعتماد داشتید و به شما فتوا داد هیچ گونه اشکال نداره، شما بریء الذمه هستید و از نظر شرعی شما میتوانید که بر فتوای یک عالم عمل بکنید. اما اگر افرادی به طور مثال در افغانستان یا در بلوچستان یا جاهای دیگر مردم حنفی هستند، هیچ اشکال نداره، از علمای احنافی که در اونجا هستند میتوانند مسائل شرعی خودشون رو بگیرند، عمل بکنند و هیچ کسی هم نگفته که عمل کردن بر مذهب امام ابو حنیفه یا امام شافعی یا بر مذهب فلان مذهب امام مالک یا احمد رحمت الله علیهم خلاف است. نه، به اتفاق تمام علما و تمام مذاهب هر چهار مذهب اهل سنت و الجماعت حق هستند و هر کسی بر هر یک از این مذاهب عمل بکند در واقع مسلمان هست، عباداتش 100% قبول است و اقتدا در نماز در هر کدام از این امامی که از هر کدام از این مذاهب باشه، اقتدا در نماز و عبادت‌های دیگر هیچ گونه اشکال شرعی ندارد و جایز هست. منتها یک فرد عالم با یک فرد عامی متفاوت هست. یک فرد عالمی که یک عمر در مدارس دینی بوده، با دلایل کاملا آشنایی دارد، با قرآن آشنایی دارد، با حدیث آشنایی دارد، با اصول فقه و اقوال علما آشنایی دارد، روش استنباط و استدلال رو میداند، این یک متفاوت هست با یک فرد عامی که مجتهد نیست و اهل استدلال و استنباط نیست. یک عالم میتواند تشخیص بدهد که به طور مثال در مذهب امام شافعی رحمت الله علیه فلان مسئله که وجود دارد دلیلش چی هست
و بنابر اصول محدثین میتواند تشخیص بدهد که این دلیل صحیح است یا اینکه ضعیف است. اگر ضعیف باشد میتواند که برخلاف آن عمل بکند. به طور مثال در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه با دست زدن زن وضو نمیشکند. در مذهب امام شافعی رحمت الله علیه وضو میشکند. الان یک فرد عالم چه کار میکند؟ هم دلایل مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه رو نگاه میکند، هم دلایل مذهب امام شافعی رحمت الله علیه رو، و بر اساس اصول استنباط و بر اساس صحت و سقم این در واقع روایات و دلایل یکی از این دو تا مذاهب رو ترجیح میدهد، میگه که این فلان مذهب در واقع راجح تر است. به طور مثال میگه در مذهب امام شافعی رحمت الله علیه با دست زدن زن وضو میشکند، اما در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نمیشکند و مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در اینجا راجح هست، قوی تر هست، به این معنی که دلیلش صریح تر هست و صحیح تر هست. و این در واقع وظیفه علما هست. وقتی که یک عالمی به شما بنابر تحقیق خودش یک فتوایی رو داد، از نظر شرعی شما می توانید که بر آن عمل بکنید و اتباع از علمایی که پیرو قرآن و سنت هستند یا اتباع از مذهب امام ابو حنیفه و شافعی و مالک و احمد که پیرو قرآن و سنت هستند، در واقع همان پیروی از رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. جزاکم الله خیر. در اینجا اتاق فرمان خواهش میکنم که دوباره شماره تماس بینندگان عزیز را زیرنویس بکنن و بینندگانی هم که قصد دارن تماس بگیرن لطف کنن از الان سوالاشون آماده داشته باشن و منتظر نباشن صداشون از طریق تلویزیون پخش بشه، چون صدا دیر میاد. آقای عبدالاحد سوالشون در مورد یک ذکری بود به نام صلات ناریه. گفتن آیا این دعا یا این صلات ناریه درست است یا نه؟ در سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم صورت‌های مختلفی اومده برای تشهد و درود بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. هر صیغه و لفظ و عبارتی رو که شما بخوانید جایز هست، هیچ گونه اشکال شرعی نداره. به صورت مختصر باشه اللهم صل علی محمد و علی آل محمد، یا درود ابراهیمی باشه، یا ازواج و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم رو اضافه بکنید اون گونه که در حدیث صحیح مسلم اومده. تمام این صورت ها جایز هست. اما این صلات و درودی رو که شما خوندید یک درود بدعی هست، یعنی در اون توسل های ناجایز و نامشروعی وجود داشت و این نمیدونم اسمش دقیقاً چی بود، اما الفاظی که شما خوندید الفاظ غیر شرعی هستند. بهترین درود و الفاظ درود همون درودی هست که شما در نماز میخونید. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. این الفاظی که شبیه به این هست بهترین صیغه ها و بهترین عبارات برای درود فرستادن بر رسول الله صلی الله علیه و سلم است. جزاکم الله خیر. تماس بینندگان هم آماده است. اولین تماس میگیریم. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. سلامت باشین. در خدمت شما هستیم. میگم ما از سنت افغانستان بعد میمیرن من خیرات میدم و نزدیک، آیا این درسته یا نه؟ درست. سوال دیگه هم دارین؟ سوال دیگه هم همینه. من همیشه میگم رهبر افغانستان رو نمیبخشم، آیا گناه داره یا نه؟ رهبرای افغانستان. بله. رهبرای افغانستان نمیبخشم. یک همیشه دعا ما همینه، چون که ما به ایران خیلی بدبختی بیچارگی دیدیم. پس ما چیکار کنیم که آخونده و خامنه ای رهبره؟ خیر انشالله پاسخ دریافت میکنیم. موفق باشیم. سلام با آقای دیوان برسانیم. سلامت باشیم. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم. بسیار خوشحالم که با گوشی تلفن با استاد محترم و شما سلامت باشین. من 3-4 سوال شرعی داشتم مطرح کنم. بفرمایید. سوال اولتون. از طریق گوشی تلفن ادامه بدین صحبتتون. یعنی تلویزیون صدا دیر میاد. برادر گرامی از طریق گوشی تلفن حرفاتون ادامه بدین چون که صدا دیر میاد. تماس بعدی بیننده بگیریم. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید.
سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. من باز از بینندگان خواهش میکنم که منتظر نباشین صداتون از تلویزیون پخش بشه، چون صدا دیر میاد و با تماس هم با مشکل مواجه میشه همیشه، به خاطر این مسائلی که همیشه هم تکرار میکنیم. یعنی بیننده که صداش وصل شد تماسش و صدای ما رو شنید صحبتاشو ادامه بده انشالله. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. در خدمت شما هستیم. بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. الو، بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. خب ظاهرا تماس ها مشکل داره. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم، برنامه پرسش. بیننده گرامی از طریق گوشی تلفن با ما صحبت کنید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. ما دو سوال داشتیم. بفرمایید. سوالتون؟ ما در دهه ما مسجد ما محکم کرده گیان. مسجد یک کیلومتر دورتر است. آیا با ما گناه هست یا رفتن مسجد؟ دوباره بپرسین. الو. دوباره سوالتون رو بپرسین، متوجه نشدم. مسجد رو ما مسجد ما رو محکم کرده گیان. مسجد دیگریمون یعنی مسجد شما رو محکم کردگی. درست. حکومت محکم کردگی. اجازه نیست که در اونجا مسجد نماز کنیم. سوال دیگه هم دارین؟ در خونه جماعت کردن درسته یا نه؟ درست. سوال واضح است. تشکر میکنم از شما. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. ظاهرا تماس مشکله. بینندگان عزیز در اینجا یک میان برنامه میبینیم و دوباره باز خواهیم گشت انشالله به سوالایی که گرفتیم از قبل مونده و سوالای جدید انشالله پاسخ میدیم. با ما باشین.
ليزيل الحيرة من أمري فهنا علم وهنا نور وهنا منبع كل الفكر نهر من فقه يتجلى بعقيدة صدق في صدري لبيك أتيتك في لهف بسؤالك يا أهل الذكر بسؤالك يا أهل الذكر عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت یکایک شما بینندگان عزیز. جناب مولانا بیننده پرسیدن که ازدواج با بعضی از خانم‌ها میگن حرام ابدیه، این یعنی چه؟ در شریعت اسلامی مواردی هست که زن و مرد یعنی با همدیگر حرام هستند، یعنی نمیتوانند با همدیگر ازدواج بکنند و محرمات یعنی زنانی که ازدواج با اونا حرام هست برخیشون ابدی هستند و برخیشون موقتی هستند. یعنی برخی از زنها وجود دارند که تا ابد، تا زمانی که انسان زنده هست نمیتواند با آنها ازدواج بکند. اما بعضی از زنها هستند که در شرایط خاصی و در موارد خاصی می شود با آن ازدواج کرد، به این معنی که تا یک مقطع زمانی و تا زمانی که این مانع وجود دارد نمی توانند با همدیگر ازدواج بکنند و بعد از آن می توانند که ازدواج بکنند. به صورت کلی در بحث محرمات که الله متعال در سوره نساء اینها را ذکر کرده، می توانیم اینها را بر 3 قسم تقسیم بکنیم. یعنی محرماتی که به خاطر نسب، یعنی اشتراک در نسب برای شما حرام هستند، یعنی این پسر و دختر در نسب به هم دیگر میرسند و اشتراک نسبی دارند، به این خاطر برای یکدیگر حرام هستند. این مورد اول هست که 7 مورد هستند در قرآن کریم اینها ذکر شده. و مورد بعدی رضاعت هست، یعنی به خاطر شیرخوارگی با هم دیگر حرام هستند. و مورد سوم به خاطر مصاهرت، یعنی پیوند زناشویی و به خاطر ازدواج، به خاطر اینکه با هم دیگر وصلت کردن یک سری زنها در واقع حرام می شوند که این 3 قسم است. یعنی علت حرمت یا نسب هست یا سبب هست که همون ازدواجه یا که رضاعت هست. الله متعال 7 مورد رو در قرآن کریم ذکر کرده از خویشاوندان که ازدواج با اونها در واقع حرام هست. حرمت علیکم امهاتکم و بناتکم و اخواتکم و عماتکم و خالاتکم و بنات الاخ و بنات الاخت. این 7 مورد رو محرمات نسبی هستند، یعنی خویشاوندان نزدیک شما هستند که ازدواج با اونها تا ابد جایز نیست، جز محرمات ابدی و همیشگی و محرمات به نسب هستند. مادر هست، دختر هست، خواهر، عمه، خاله، دختر برادر و دختر خواهر، خواهرزاده و خواهر برادرزاده به هیچ عنوان ازدواج با آنها در واقع درست نیست. اینا 7 مورد هستند. و در ادامه آیه الله متعال میفرماد و امهاتکم اللاتی ارضعنکم و اخواتکم من الرضاعه، مادران رضاعی شما و خواهران رضاعی شما. و امهاتکم اللاتی ارضعنکم و اخواتکم من الرضاعه، و مادران و خواهران رضاعی شما. اینا هم در واقع 7 مورد هستند، مانند همون مواردی که از نسب حرام هستند، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که یحرم من الرضاع ما یحرم من النسب، هر چیزی و هر موردی که نسبیش حرام هست رضاییش هم حرامه. ازدواج با مادر نسبی حرامه، با مادر رضایی هم همچنین. خواهر نسبی ازدواج با اون حرامه و دختر نسبی ازدواج با اون حرامه و همچنین رضایی در واقع این موارد رو جز مواردی هستند که حرام هستند. اینها جز این موارد هستند و موارد دیگری که به عنوان به خاطر ازدواج و به خاطر وصلت در واقع حرام قرار گرفتند. باز هم الله متعال اونها رو در ادامه آیه ذکر می‌کند و امهات نسائکم و امهات نسائکم، ازدواج با مادر همسر، با مادر زن ازدواج کردن با اون درست نیست. و ربائبکم اللاتی فی حجورکم، و دختران زنان شما که در با شما زندگی می کنند، یعنی دخترانی که از زنی هستند که شما با اون زن ازدواج کردید.
وقتی که یک زنی رو ازدواج کردید، ازدواج کردن با دختر اون زن برای شما در واقع هم حرام هست. و در ادامه الله تعالی میگه و حلائل ابنائکم، و همسران زنهای فرزندان شما هم بر شما حرام هستند. و ان تجمعوا بین الاختین، و اینکه دو تا خواهر رو با در واقع یک جا جمع بکنید. یعنی 4 مورد ما داریم که اینها به خاطر وصلت بر انسان حرام می شوند. یکی به اصطلاح مادر زن هست، مادر زن بر انسان حرامه. و همچنین دختر اون کسی که شما با اون ازدواج کردید، دختر زنتون برای شما حرامه. و همچنین دختر زن فرزندتون، شما یک پسر دارید ازدواج کرده، زنش برای شما حرام هست، جز محرمات ابدی هست. و همچنین این که شما 2 تا خواهر را با هم دیگر جمع بکنید، یعنی یک فردی 2 تا خواهر را همزمان ازدواج کرده باشه، که یعنی 2 تا زن داشته باشه، این 2 تا زنش با هم دیگر خواهر باشند. ازدواج کردن با اینها درست نیست. اینها تقریبا 13 مورد هست که الله تعالی در قرآن کریم اینها را در یک آیه صراحتا بیان کرده که اینها جزء محرمات هستند. اما در باب دیگری اگر بخوایم بررسی بکنیم، یعنی زنهایی که موقتا بر انسان حرام هستند، زنهایی که موقتا بر انسان حرام هستند. اولین این موردی هست که در آیه اومده و ان تجمعوا بین الاختین، ازدواج با خواهر زن حرام هست. ازدواج با خواهر زن حرامه. اما آیا این حرمت ابدی هست؟ نه، حرمت ابدی نیست. حرمتش مانند حرمت خواهر و مادر نیست. اگر بالفرض زن یک فردی فوت بکند یا اون را طلاق بدهد، در این صورت میتواند که با خواهر دوم ازدواج بکند. پس بنابراین یکی از محرمات موقتی خواهر زن هست. تا زمانی که خواهر اول در عقد نکاح هست، نمیتواند با خواهر دوم ازدواج بکند. این مورد اول. مورد دوم، زنی هست که در حالت عده هست. زنی که در حالت عده هست، تفاوتی نداره که این عده طلاق باشه یا عده در واقع وفات باشه. تا زمانی که این زن در عدت هست، ازدواج با اون درست نیست. این حرمت موقتی. به محض این که عدتش تمام شد، ازدواج با این زن از نظر شرعی اشکال نداره و این ممنوعیت برطرف می شود. و دیگر ازدواج با زنی هست که 3 طلاقه شده. ازدواج با زنی که 3 طلاقه شده. یک فردی زنش رو طلاق داده، 3 طلاقش کرده، الان برایش حرام هست که دوباره با این زن ازدواج بکنه. اما این حرمت ابدی هست؟ نه، حرمت ابدی نیست. اگر زن برود با شوهر دیگری ازدواج بکند و اتفاقا شوهر دیگرش از دنیا برود یا طلاقش بدهد، برای شوهر اولش چیکار می شود؟ حلال می شود. پس بنابراین زنی که انسان 3 طلاق کرده، حرام هست ازدواج با اون، منتها این حرمت در واقع موقتی هست. و همچنین با زنی که در حالت احرام هست، ازدواج کردن در حالت احرام جایز نیست. وقتی که از احرام بیرون اومد، ازدواج با اون درسته. ازدواج با زن کافر درست نیست، اما این حرمت ازدواج ابدی نیست. به محض اینکه این کافر مسلمان بشود، ازدواج با اون درسته. و همچنین ازدواج با زن شوهردار حرام هست، اما این حرمت ابدی نیست. به محض اینکه شوهرشون رو طلاق بدهد یا از دنیا برود، میتواند که با مرد دیگر ازدواج بکند. و همچنین ازدواج با زن زانیه و زناکار و فاحشه جایز نیست، اما این حرمت ابدی نیست. اگر این زن توبه بکند، صادق باشد در توبه خودش، و بعد از توبه مردان میتوانند که با اون در واقع ازدواج بکنند. اینا 7-8 مورد هستند که جز محرمات موقتی هستند، و محرمات ابدی هم مواردی بودند که قبلا خدمت شما توضیح دادم. درست، جزاکم الله خیر. بیننده بعدی در مورد حج واجب گفتن که چه شرایط باید انسان داشته باشد تا این حج را انجام بده؟ آیا باید پول دست خودش باشه یا باید قرض بکنه؟ و همچنین رضایت افراد مثل پدر و مادر و زن و فرزند هم شرط هست یا نه؟ برای وجوب حج 2 تا شرط وجود داره. یکی این که انسان ثروتمند باشه. ثروتمند به این معنی که شما دارای خرج و مخارج خودتون باشید، بتوانید بلیط بگیرید، مسیر سفرتون که میروید به حج تا برگردید خرج خودتون رو داشته باشید، و همچنین خرج خانوادهتون رو. کسی که خرج خودش و خرج خانواده رو در واقع داشته باشد که این استطاعت هست. یعنی کسانی که استطاعت مالی داشته باشند، بدین معنی که خرج خودشون رو داشته باشند و هم خرج خانوادهشون رو وقتی که ایشون به سفر میروند توانایی داشته باشند که هم خرج خودش رو تأمین بکنه و هم هزینه زندگی افراد تحت تکفلش رو زمانی که به حج میرود اونها هم در واقع داشته باشند. و شرط دوم این است که راه امن باشد، یعنی این که شما عملاً
توانایی رفتن به حج را داشته باشید. اگر توانایی رفتن به حج را داشته باشید، راه امن باشه و از نظر مادی شما هم وضعتون خوب هست، می توانید که مخارج سفر خودتان را و مصارف خانواده خودتان را بدید، در این صورت بر شما حج واجب هست. در اولین فرصت شما باید به حج بروید. اما اگر ندارید، مجبور نیستید قرض بکنید. تا زمانی که شما از نظر مادی توانایی نداشته باشید، حج بر شما فرض نمی شود. این دو تا شرط وجود داره. این هم از نظر مادی شما باید یعنی تأمین باشید تا اینکه مخارج سفر رو داشته باشید و مخارج خانواده خودتون رو داشته باشید، و همین که از نظر ظاهری شما توانایی رفتن به حج رو داشته باشید، یعنی اینکه راه امن باشه و شما صحیح و سالم باشید بتوانید که به حج بروید. در این صورت بر شما حج لازم و واجب هست، در غیر این صورت واجب نیست. جزاکم الله خیر. بیننده پرسیدن که پولی که مؤسسه ها برای کارهای مثل سرکسازی یا همون راهسازی و جاده سازی میدهند، آیا میشه از آن پول در مسجد استفاده کرد؟ به صورت کلی اموال موقوفه را فقط باید در همون جایی که واقف، یعنی اون کسی که وقف کرده مد نظرش بوده، فقط در اون موارد باید مصرف بشه. اگر فردی مثلا پولی رو داده که فقط مسجد ساخته بشه، با این پول جایز نیست که شما برید بیمارستان بسازید. اگر یک فردی پولی داده برای اینکه شما بیمارستان بسازید، جایز نیست که با این پول بروید مسجد بسازید. همان مواردی رو که خود وقف کننده مشخص کرده که این پول رو من برای فلان مورد دادم، صرفاً باید در همان مورد استفاده بشه و در موارد دیگر استفادهش ناجایز هست. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن وقتی کسی که میرد خیرات میدن، آیا این کار درسته؟ به صورت کلی صدقه دادن برای میت اشکالی نداره، جایز هست. یکی از مواردی که جزء ایصال ثواب هست و بازماندگان می توانند که برای عزیزان خودشون ایصال ثواب بکنند، صدقه دادن هست. الان این صدقه دادن می تواند که پول نقدی باشه که شما به یک فقیر می دهید، به یک مدرسه دینی می دهید، به یک مسجد مثلا می دهید، یا کتابی رو می خرید وقت می کنید، قرآن و مصحفی رو می گیرید وقت می کنید. تمام اینها به عنوان صدقه و بهتر این است که صدقه جاریه‌ای باشه، به طور اینکه مثال شما قرآنی رو بخرید و وقت بکنید به مسجدی یا مسجدی بسازید، یا اینکه در مدارس دینی مثلا همکاری بکنید، برای نشر علم همکاری بکنید، کتابی رو چاپ بکنید و ساختمانی رو بسازید، جاده‌ای رو بسازید و تمام مواردی که مسلمانان از اونها استفاده بکنن به عنوان صدقه جاریه. و هم می توانید که پولی رو به فقرا و مساکین بدهید، یک غذایی رو به فقرا و مساکین بدهید، هیچ گونه اشکال شرعی و ممانعتی ندارد، جایز هست. پس بنابراین در اصل صدقه دادن برای میت جایز هست و هیچ گونه مشکل شرعی ندارد. اما تعیین روز اشکال شرعی دارد. این که شما یک رسمی داشته باشید صرفاً به خاطر اینکه مردم به شما طعنه نزنند، مردم منتظر هستند که شما روز سوم یا روز هفتم یا روز 44 ماه دعوتی میگیرید، مردم را دعوت میکنید، این از نظر شرعی اشکال داره. و بیشتر از تمام علمای مذاهب دیگر، بیشتر از همهشون علمای احناف در این زمینه حساسیت داشتند و این عمل را حرام و ناجایز و بدعت شمردند. حتی تعدادی از علمای احناف فتوا دادند که خوردن چنین غذایی حرام هست. غذایی که به خاطر مردگانی داده می شود، بسیاری از علمای احناف فتوا دادند که حرام هست، به خاطر اینکه زنده کننده یک نوع بدعت هست. شما وقتی رو برایش تعیین کردید، اما اگر وقتی رو تعیین نکردید، هر وقتی که دلتون خواست بدون اینکه به مردم بگویید که این مردگانی هست، یک پولی رو صدقه دادید برای میت خودتون، کسی هم خبر نشد، هیچ گونه اشکال نداره. دعوتی گرفتید، فقرا رو دعوت کردید، علما رو دعوت کردید، اینو یک گوسفندی خریدید دادید به مدرسه دینی یا مقتدی های مسجد خودتون رو دعوت کردید بدون اینکه کسی بفهمه، بدون اینکه شما روزی رو تعیین کرده باشید، بدون اینکه رسم و عادتی رو شما زنده کرده باشید، این اشکال شرعی ندارد. ما باید در این زمینه باید بسیار دقیق از اینها، هیچ کار ثوابی نباید در واقع احیاگر یک بدعت دیگر بشود. اصل کار درست هست، اما کیفیتش هم باید درست باشه، زمانش هم باید درست باشه. پس بنابراین صدقه دادن برای میت، چی به صورت پول نقد باشد، چی به صورت خوراک مواد غذایی باشد، چی به صورت دعوت گرفتنی و دعوت دادنی باشد، جایز هست، به شرط این که احیاگر یک نوع بدعت دیگر نباشد. شما برای این صدقه دادن روزی رو تعیین نکنید، یک بدعتی رو و یک عادت و رسمی رو زنده نکنید، مردم شما رو طعنه نزنند. اگر این کار رو نکردید، شما در واقع مورد طعنه مردم قرار میدید. و بسیاری از مردم این صدقه ای رو که برای میت میدهند به خاطر ترسی از مردم میدهند. این صدقه دادن هیچ ثوابی برای میت نداره.
زیرا که شما خالصانه این رو برای الله متعال و برای ایصال ثواب به مردهتون ندادید. شما از ترس مردم دارید صدقه میدید. این روز سوم را، روز هفتم را، روز نمیدونم 44 ماه را این جلسه را گرفتید و مردم را دعوت کردید. اگر از ترس مردم هست هیچ گونه ثوابی ندارید، نه خودتون ثوابی دارید و نه به مردهتون ثواب میرسه. اما اگر میخواید به مردهتون ثواب برسد، خالصانه برای الله متعال به نیت این که ثوابش به میتتون برسد، بدون تعیین روز و بدون احیا کردن یک بدعت و یک رسم و رواج میتوانید که نظر یا به تعبیر دقیق ترش صدقه بدهید. درست. تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی گفتن که من همیشه در دعایم میگویم خدایا من رهبران افغانستان را نمیبخشم. آیا این دعا درسته یا نه؟ این دعا شایسته یک فرد مسلمان نیست. رهبرانی که در دوران جهاد واقعا جهاد کردند علیه روس، ما مطمئن هستیم که در واقع جهادی رو که کردند یک جهاد مبارکی بوده و تمام مسلمانان و تمام مردم افغانستان واقعا همت کردند و در تاریخ این نمونه های دیگری رو شاید نداشته باشه و شاید بسیار نادر باشه نمونه های این. و متاسفانه و بعد از پیروزی مجاهدین اختلافاتی داخلی در میان مجاهدین شروع شد که یکی از اشتباهاتی بوده که واقعا یعنی رهبران جهادی مرتکب این شدن و چه بسا که به خاطر منافع شخصی یا منافع حزبی منافع کل مردم افغانستان رو شاید نادیده گرفته باشند. به صورت کلی در روایات از رسول الله صلی الله علیه و سلم اومده که رهبران هر کسی که باشن، چه رهبر یک گروهی باشه، چه رهبر یک کشوری باشه، به هر صورت کسانی رهبرانی که خیانت میکنند به ملت خودشون، الله متعال اونها را در حدی در روایات تهدید شدند و وعید سختی وارد شده که حتی در روایات اومده که وارد بهشت نمیشوند. در این زمین روایتی هست از حضرت ابو یعلا ماخل ابن یسار رضی الله تعالی عنه در صحیح بخاری و صحیح مسلم هست که ایشون میگه من از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیدم که ایشون میفرمودند که ما من عبد یسترعیه الله رعیة یموت یوم یموت و هو غاش لرعیته الا حرم الله علیه الجنه. هر کسی رو که الله متعال والی قرار بدهد بر یک رعیتی، سرپرست یک رعیت و یک جمعیتی باشه و این فرد روزی که از دنیا می رود خیانتکار از دنیا برود، یعنی خیرخواه امت خودش و خیرخواه رعیت خودش نباشد و خیانت کرده باشد به رعیت خودش، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند چون این فردی به بهشت در واقع نمی رود. این وعید خیلی سختی است برای رهبرانی که متاسفانه راه اصلاح و راه خیرخواهی رو کنار گذاشتند و بر ملت خودشون ظلم و ستم در واقع روا می‌دارن. اما شما به عنوان یک مسلمان اون چیزی که الله متعال به من و شما دستور داده این است که من و شما ببخشیم و از حق خودمون بگذاریم تا جایی که امکان داره و گذشت بکنیم. این برای ما بهتر از زیرا که الله متعال می‌فرماید فمن عفا و اصلح فاجره علی الله. کسانی که عفو میکنند و گذشت میکنند و دنبال اصلاح هستند آنها رو الله متعال در واقع اجرشون رو پاداششون رو متعهد شده. یعنی به خاطر اینکه شما گذشت بکنید ثواب بسیار بزرگتری رو الله متعال در واقع به شما عنایت میفرماید. یا در سوره تغابن الله متعال میفرماید و ان تعفوا و تصفحوا و تغفروا فان الله غفور رحیم. اگر شما ببخشید و درگذشت بکنید، معاف بکنید، مطمئن باشید که گذشت و رحمت و عافیت الله متعال هم شامل حال شما می شود. و در روایتی هست از رسول الله صلی الله علیه و سلم در صحیح مسلم هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که و ما زاد الله عبدا بعفو الا عزا. انسانی که بخشش میکند و گذشت میکند الله متعال عزت اون را اضافه میکند. اگر کسی در حق شما کوتاهی کرده باشد قطعا الله متعال اون را مؤاخذه خواهد کرد. قطعا الله متعال اون والی را، اون رهبری را که خیانت کرده باشد الله متعال اون را مؤاخذه خواهد کرد. و این که شما اون را ببخشید، معاف بکنید یا هر کسی دیگری را، نه تنها رهبران را، هر کسی دیگری برادر مسلمانی در حق شما کوتاهی کرده اگر شما ببخشید در مقابل شما بخشش و مغفرت الله متعال را برای خودتون تضمین کردید. و امیدوار هستم که الله متعال وضعیت مسلمانان افغانستان را، ایران را، تاجیکستان را و تمام کسانی را که زیر ظلم و ستم افراد
افراد یا جماعات یا حکومت ها هستند. انشاءالله الله متعال تمامی مسلمانان رو از شر ظالمان و حکومت های جابر و مستبد انشاءالله که نجات بده. آمین. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی از تاجیکستان گفتن که حکومت مسجد را در منطقهشون محکم کرده یا تعطیل کرده است. آیا می شود در خانه نماز جماعت برپا کرد؟ بله، در جایی که یعنی مسجد وجود نداشته باشه حکم شرعی این است که انسان خودش باید نماز رو با جماعت بخواند. اگر چند نفر هستند در یک خونه هستند یا می توانند در یک خونه جمع بشوند نماز جماعت بخونند اولاتر و بهتر هست. و اگر اجازه تجمع و نماز جماعت رو در خونه ها هم نمیدهند به صورتی که مردم جمع بشوند، هر کسی در خانه خودش با فرزندان خودش با زن خودش می تواند که نماز جماعت رو برقرار بکند و ثواب نماز جماعت انشاءالله به این عزیزان خواهد رسید. انشاءالله. جزاکم الله خیر. بیننده که از طریق SMS سوالا رو پرسیده، سوال کردن که در قبر چه سوالهایی از انسان پرسیده می شود؟ به صورت کلی روایتی در این زمینه هست از حضرت براء رضی الله تعالی عنه که ایشون تعریف میکنند یک داستان بسیار مفصلی رو میگه که ما همراه با رسول الله صلی الله علیه و سلم رفتیم جنازه یکی از افراد انصار وفات کرده بود. ما رفتیم برای تشییع جنازهش و رفتیم سر قبرش و رسول الله صلی الله علیه و سلم نشستن در اونجا تا اینکه لحد هنوز آماده نشده بود، قبر آماده نشده بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم در اونجا نشستن و برای میگوید که ما دوربر رسول الله صلی الله علیه و سلم نشستیم به گویا که بر روی سر ما پرنده نشسته بود، یعنی بسیار با ادب و با وقار و با سکوت کامل نشسته بودیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم هم یک چوب دستی دستشون بود و این زمین را میکاویدند و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند استعیذوا بالله من عذاب القبر، از عذاب قبر به الله متعال پناه ببرید. و در روایات متعددی اومده که رسول الله صلی الله علیه و سلم قبل از همه از عذاب قبر در واقع پناه میجستند. در روایت صحیح بخاری و صحیح مسلم اومده که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه یکی از دعاهاشون این بود اللهم انی اعوذ بک من عذاب النار و فتنه النار و فتنه القبر و عذاب القبر، که میشه از فتنه و عذاب قبر یا فتنه قبر همون سؤال در قبر و عذاب قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه در واقع پناه میجستند. و به صورت کلی رسول الله صلی الله علیه و سلم در این روایت کاملا توضیح دادن زمانی که انسان در آستانه مرگ قرار میگیرد فرشتگان میآیند برای قبض روح انسان. اگر انسان نیکوکاری باشه فرشتگان بسیار زیبا و خوشرویی و بسیار خوش اخلاق و نرمخویی میان برای قبض روح انسان و وقتی که این انسان در آستانه مرگ هست این را می نشانند و این فرشتگان بر اون در واقع نازل می شوند و کفنهای از بهشتی می آورند و خوشبوهای بهشتی می آورند و روحش را با آرامی قبض می کنند و روحش را وقتی که بیرون می کنند بسیار خوشبو و بسیار معطر هست و این رو به طرف آسمان می برند و الله متعال اون رو می پذیرد. یا اگر روحش یعنی انسان بدکاری باشه این در واقع روحش بسیار بدبو هست و تمام مردم و فرشتگان میپرسند که این روح مال کی هست. اگر روح بسیار خوشبو و معطری باشه میگن فلانی فرزند فلانی بوده، اگر بد هم بوده از اون بویش مشخص میشود و فرشتگان میگن که این کی هست، میگن که فلانی فرزند فلانی هست. به هر صورت در این روایت اومده که انسان مؤمن رو وقتی که در قبر قرار میدهند قبرش گشاده میشود، روح و ریحان بهشتی برای رویش باز میشود و نمازش و طاعت و بندگیش همش در کنار اون هستند و وقتی که از اون سوال کرده میشه سوال که من ربک و من نبیک و ما دینک، کاملا اینها رو جواب میدهد و از بس که در واقع مشتاق قیامت هست و دعا میکنند پروردگار قیامت رو برقرار بکن. و برعکسش کسانی که انسانهای بدی بودند وقتی که اونها رو در قبر از اون سوال میکنند من ربک من دینک من نبیک، اونها جوابی رو ندارند و این جوابی که انسان در قبر میدهد این بر اساس اون عملی هست که در دنیا انجام داده. یعنی اگر کسی در دنیا واقعا خداشناس بوده، الله متعال رو میشناخته و عامل بر دین الله متعال بوده، عامل بر سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم بوده، احکام شرعی و اسلامی رو عمل میکرده بدون هیچ گونه در واقع لکنت زبانی، در روز قیامت جواب میدهد که
پروردگارم الله هست، پیامبرم رسول الله هست و دینم هم دین اسلام هست. اما اگر کسی پایبند در واقع اسلام نبوده، ولو اینکه در دو نمیداند که پروردگارش الله هست، پیامبر هم رسول الله هست و دینم دین اسلام هست، اما چون که عملا این انسان در دنیا پایبند نبوده، در روز قیامت در واقع نمیتواند که پایبند باشد. و این سوال ملکین و دو فرشته در قبر حق هست. از این سه مورد سوال میکنن، درباره توحید سوال میکنن و اگر که انسان در دنیا پایبند احکام شرعی باشد میتواند جواب بدهد و اگر پایبند احکام شرعی و مسلمان واقعی نباشد، در روز قیامت به لکنت زبان میافتد و نمیتواند که جواب بدهد. و در روایت اومده که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه وقتی که سر قبر میرفتن بسیار حالشون متحول میشد و میفرمودند که من از رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که اولین مرحله و اولین جایگاه جهان آخرت همین قبر هست. اگر قبر به خیر گذشت بعدش آسان هست، اما اگر انسان در قبر گیر افتاد و دچار عذاب شد، عذاب آخرت در روز قیامت عذاب بسیار سختری خواهد بود. امیدوار هستم که الله متعال تمامی مسلمانان را توفیق عمل بر احکام شرعی عنایت بفرماید و تمام اونها انشاءالله در دنیا و آخرت اهل سعادت و سرفرازی باشند. آمین. سپاسگزارم از شما. بیننده بعدی پرسیدن که آیا خرید سهام بانک ها و یا شرکت ها حلال است یا حرام؟ خرید یعنی سهام بانک هایی که بانک اسلامی باشند، یعنی بانکی یا شرکتی که معاملاتش معاملات اسلامی هست و معاملات ربوی ندارند، از نظر شرعی اشکال ندارد خریدن سهام شرکت ها یا بانک هایی که اسلامی هستند و با ربا معامله نمی کنند، از نظر شرعی جایز هست. اما اگر بانکی هست و معاملاتش ربوی هست، خریدن سهام چنین بانکی جایز نیست و شرکت ها هم همین حکم رو دارند. اگر تجارت شرکت ها بر اساس ربا هست، خریدن سهامشون جایز نیست. اما اگر شرکت هایی هستند که با ربا معاملات ربوی ندارند، خریدن و سرمایه گذاری در باب خریدن سهام از نظر شرعی هیچ گونه اشکال و ممانعت شرعی ندارد. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که در تهران مستاجر هستم و به خاطر پول رهن 8 میلیون وام 15% گرفتم. خداوند هم آگاه است که هم بدهکارم و هم چیزی پشتوانه ندارم. مجبور بودم به خاطر حفظ حرمتم این کار رو بکنم. حکمش چیه؟ گرفتن وام یا وامی که سود بر اون بیاد و درصدی رو باید اضافه بدهد، از نظر شرعی همون ربا هست که حکمش کاملا مشخص است. اما این که انسان در چه وضعیتی اقدام به این کار کرده، این یک بحث کاملا جداگانه هست. اگر واقعا انسان در حدی بوده که به هیچ عنوان چاره دیگری نداشته و مجبور محض بوده، در این صورت گناهش مانند گناه کسی نیست که خودسرانه و آزادانه رفته مثلا چنین گناهی رو انجام داده. هر کسی که در شرایط استثنایی بوده و در شرایط منحصر به فردی بوده، اگر مرتکب گناهی شده باشد، گناهش در حد همون شرایط خودش هست. در هر صورت انسان وقتی که مرتکب گناهی شده باشد، در هر حالت باید استغفار بکند و توبه بکند و قطعا الله متعال انشاءالله که توبه همه من و شما رو قبول می‌فرماید. انشاءالله. جزاکم الله خیر. آیا تعویض گرفتن درست است یا نه؟ آیا پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین کاری انجام داده؟ نه، تعویض گرفتن از رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت نیست و آنچه از رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت هست دم کردن هست. یعنی این که رسول الله صلی الله علیه و سلم بر خودشون و بر فرزندانشون همیشه قرآن میخوندن و دم میکردن و وقت خواب ایشون سوره قل والله را و معوذتین رو میخوندند و بر دستای خودشون میدمیدند و بعد از آن دست خودشون رو بر تمام بدنشون تا جایی که دست میرسید بدن خودشون رو دست میکشیدند. این جایزه، هیچ گونه اشکال شرعی نداره و همچنین جایز هست که شما بر سر بیمار قرآن رو بخونید، معوذتین رو بخونید، سوره حمد رو بخونید، هر جای دیگر از قرآن رو بخونید، بدمید، هیچ گونه اشکال شرعی ندارد. رسول الله صلی الله علیه و سلم بر حسن و حسین رو همیشه با خواندن سوره قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس میخوندند و بر فرزندان خودش میدمیدند. در این حد جایز هست. اما نوشتن آیات قرآن و آویزان کردنش بر بدن، این هیچ گونه اصل شرعی رو ندارد، بلکه مخالف سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم و مخالف احترام به قرآن هست، یک نوع بی‌حرمتی به قرآن هست. زیرا اگر این تعویضی که نوشته می شود اگر حروف باشه، طلاسم باشه، جدول باشه و استمداد از غیر الله
الله باشه که به هیچ عنوان جایز نیست، حرام قطعی و 100% هست. و بالفرض این که آیات قرآن هم که باشد که برخی از علما اینو جوازش رو قائل هستند، این هم در واقع نامناسبه برای یک فرد مسلمان که آیات قرآن رو بنویسد و بر روی سر و گردن خودش ببندد یا آویزان بکند. انسان در حالت جنابت یا در هنگام ورود به دستشویی یا در جاهای دیگر این رو آیه قرآن بر روی بدنش بسته و این یک نوع بی‌حرمتی به قرآن هست. شما وقتی که دراز کشیدید چه بسا که آیه قرآن زیر بدن شما قرار بگیرد، این بی‌حرمتی و بی‌احترامی به آیات قرآن هست. به نظر من هیچ گونه تعویضی نوشتنش و آویزان کردنش جایز نیست، نه از آیات قرآن باشد و یا اینکه به صورت از طلاسم و اعداد و حروف و ابجد باشه که به طریق علوم در واقع جایز نیست. حتی از آیات قرآن هم که باشد به خاطر بی‌حرمتی قرآن که منجر به بی‌حرمتی می شود، این در واقع جایز نیست و انسان باید به همون موردی که در شریعت وارد شده به همون اندازه اکتفا بکند. یعنی خودتون بخونید سوره حمد را یا سوره معوذتین را یا از جاهای دیگر از قرآن را بخونید، بر خودتون، بر فرزندانتون و بر بیمارانتون بدمید و همچنین دعاهای دیگری رو که از رسول الله صلی الله علیه و سلم به عنوان رقیه شرعی ثابت هست که می‌خوندند و بر بیماران می‌دمیدند. درست. جزاکم الله خیر. بیننده پرسیدن که آیا ذکر کردن و تسبیح گفتن در حالت جنابت جواز دارد یا خیر؟ نه، در حالت جنابت ذکر و تسبیح گفتن و همچنین تلاوت قرآن کریم به اتفاق مذاهب جایز نیست و درست نیست که شما در حالت جنابت مشغول ذکر الله متعال باشید، زیرا که جنابت یک وضعیتی هست که زود قابل رفع کردن هست. شما می توانید که بروید غسل بکنید و پاک باشید و بعد از اینکه پاک بودید الله متعال در واقع ذکر بکنید و در روایت حضرت علی رضی الله تعالی عنه آمده که هیچ چیزی رسول الله صلی الله علیه و سلم را از ذکر الله متعال باز نمی داشتند مگر اینکه در حالت جنابت باشند، در اون زمان ذکر نمی کردند. اما در حالات دیگر ذکر کردن از نظر شرعی هیچ گونه ممانعتی نداره و همچنین در حالتی که زن در عادت ماهیانه هست می تواند ذکر بکند، اوراد شرعیش رو بخواند، اذکار صباح و مسا را بخواند و همچنین قرآن رو تلاوت بکند. اما وضعیت حالت جنابت چون که رفع کردنش و حصول طهارت در اختیار خود انسان هست و طولانی نمی شود، به این خاطر این موارد ممنوع هست، به اضافه اینکه روایت حضرت علی رضی الله تعالی عنه هم در این زمینه صریح است. درست. جزاکم الله خیر. خسته نباشین. تشکر میکنیم که با ما بودین و وقت برنامه رو به شما دادیم. در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. از بینندگان عزیز تشکر میکنیم که تا این لحظه با ما بودن. تا یک دیدار دیگر همه شما را به الله متعال میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ليزيل الحيرة من أمري، فهنا علم وهنا نور وهنا منبع كل الفكر. نهر من فقه يتجلى بعقيدة صدق في صدري، لبيك أتيتك في لهف لسؤالك يا